سلام و درود. مهدی صمدی هستم، مدرس و تحلیلگر بازارهای مالی. با آموزش جلسه 8 از سبک سطوح معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. در این جلسه قصد داریم که با مفهوم نقدینگی در بازارهای مالی آشنا بشیم. این جلسه بسیار مهمی خواهد بود و تأثیر بسیار زیادی در دقت معامله‌گری با سبک سطوح معتبر ایچیموکو خواهد داشت. قبل از اینکه این جلسه رو شروع کنیم، یک خلاصه کوتاه رو از جلسات گذشته با هم مرور خواهیم کرد. در جلسه ششم با معامله‌گری از دیدگاه تک تایم آشنا شدیم. با تشخیص نقطه ورود با سبک سطوح معتبر ایچیموکو رو از دیدگاه تک تایم بررسی کردیم و اشاره شد که دیدگاه تک تایم نمیتونه یک دیدگاه کامل و دقیقی باشه، چون که ما هیچ دیدی از ساختار تایم بالا نداریم و مثالی اشاره شد که وقتی که با دیدگاه تک تایم وارد معامله میشیم، مثل اینه که در تاریکی شب با چراغ خاموش، با یک وسیله نقلیه با چراغ خاموش داریم حرکت میکنیم. عمق دید ما محدوده وقتی به صورت تک تایم وارد معامله میشیم. در واقع دیدگاه تک تایم یک دیدگاه کامل و دقیقی نمیتونه باشه. به خاطر همین ما دیدگاه مولتی تایم رو در جلسه 7 معرفی کردیم و اشاره شد که وقتی که ما به صورت مولتی تایم وارد معامله گری میشیم و تشخیص نقطه ورود رو مشخص میکنیم، در واقع در یک تایم بالاتر ساختار اصلی رو مشخص میکنیم و در تایم پایینتر دقیقتر و بهینه‌تر وارد نقطه ورود خواهیم شد. در کل در دیدگاه تک تایم که در جلسه ششم اشاره شد، تشخیص نقطه ورود رو به این صورت اشاره شد که ما به 2 تا تاییدیه نیاز داریم. در ابتدا ما حتما باید با تاییدیه وارد نقطه ورودمون بشیم یا تشخیص نقطه ورودمون باید به صورت تاییدیه باشه. وقتی بدون تاییدیه باشه در واقع وین ریت معاملات ما پایین‌تر میاد و ما اگر بدون تاییدیه وارد معامله بشیم، اون دقت معامله‌گری ما و وین ریت معامله‌گری ما به شدت پایین‌تر میاد، چون باعث میشه که حد ضرر ما بیشتر فعال بشه در معاملات. در دیدگاه تک تایم اشاره شد که ما به 2 تا تاییدیه نیاز داریم: تاییدیه ساختار، جهت ساختار، و تاییدیه جهت کراس تنکانسن از کیجونسن. خب ما با هر سبک و استراتژی اگه بخوایم وارد معامله گری بشیم، باید در جهت ساختار اون تایم فریم وارد معامله بشیم. باعث میشه که در واقع برد معاملات ما بالاتر بره وقتی در جهت ساختار وارد معامله بشیم. معامله‌گری در خلاف جهت ساختار بسیار پر ریسک و اشتباه خواهد بودش. خب ما در ابتدا باید ساختار رو تشخیص بدیم. ساختار ما به صورت صعودی یا نزولی که در ایچیموکو اشاره کردیم که با چرخش معتبر اسپن بی و نگاه به شیب و جهت خط اسپن بی ما میتونیم به صورت چشمی و آنی ساختار مارکت رو تشخیص بدیم. خب اینجا در ابتدا شیب اسپن بی نزولی بوده، ساختار ما نزولی بوده. برای ما اینجا با چرخش معتبر نزولی اسپن بی سقف معتبر تشکیل شده. در ادامه اومده اینجا با چرخش صعودی اسپن بی برای ما کف معتبر ایجاد شده. ما سقف و کف معتبرمون رو در این حرکت یا روند نزولی مشخص کردیم. در ادامه وقتی که ساختار ما صعودی میشه و این کراس تنکانسن از کیجونسن هم در جهت موافق ساختار صعودی میشه، ما میتونیم وارد معامله بشیم و نقطه ورود ما در واقع تایید میشه. اینجا حالا یک پول بک هم به صورت ناقص داشته به کیجونسن و یک نقطه ورود بین‌تر بوده. اینجا حد ضرر ما همونطور که اشاره کردیم میشه شکست کف بازه 52 دوره که برابر میشه با شکست این کف معتبر و حد سود ما میشه اولین سقف معتبر که این در واقع این سقف برای ما میشه و مشاهده میکنیم که با یک
ریوارد مناسب ما میتونستیم وارد معامله بشیم. خب در ادامه ما فرصت ورود داشتیم. اینجا وقتی که در واقع کراس تنکانسن اتسکی جونسن یک کراس نزولی تنکانسن اتسکی جونسن ایجاد میشه، در واقع شروع حرکت اصلاحی ما خواهد بود. کراس تنکانسن اتسکی جونسن میشه شروع حرکت اصلاحی ما. خب حرکت اصلاحی میدونیم که دیگه همیشه در خلاف جهت ساختار هستش. شروع حرکت اصلاحی ما میشه این کراس در واقع مخالف جهت ساختار و در ادامه خب کی جونسن ما هم چرخش نزولی معتبر داره، برای ما این سقف اصلی تشکیل میشه. اینجا ما نمیدونیم این حرکت اصلاحی ما تا کجا ادامه داره، فقط با در واقع کراس صعودی تنکانسن اتسکی جونسن برای ما پایان این حرکت اصلاحی تایید میشه. اینجاست که اهمیت ورود با تاییدیه برای ما خیلی مشخص‌تر و واضح‌تر میشه. ما اگر توجه نمی کردیم به این تاییدیه ورودمون که میشه کراس صعودی تنکانسن اتسکی جونسن که در واقع پایان حرکت اصلاحی ما هستش، ممکن این حرکت ادامه پیدا میکرد و منجر میشد که حتی روند ما نزولی بشه و قطعا استاپ ضرر ما اگر بدون تاییدیه وارد میشدیم فعال میشد. خب اینجا با چرخش صعودی تنکانسن اتسکی جونسن در واقع پایان حرکت اصلاحی ما هستش و ما میتونستیم وارد موقعیت خرید بشیم. حد ضرر ما شکست کف بازه 50 دوره که برابر با این کف اصلی میشه که وقتی که کی جونسن چرخش صعودی معتبر داره، این کف به عنوان کف اصلی از دیدگاه ایچیموکو مشخص میشد و تارگت ما هم که میشد اولین سقف معتبر ما که میشه این نقطه. خب این دیدگاه تک تایم بودش و دیدگاه کاملی نبود، چون ما هیچ شناختی از تایم بالاتر نداشتیم که ساختار ما در تایم بالا صعودی یا نزولیه که ما با دقت بالاتر بیایم در تایم پایینتر وارد معامله بشیم. و اومدیم در جلسه هفتم دیدگاه مولتی تایم و فراکتال رو معرفی کردیم که دیدگاه کاملتر و دقیقتری بودش و باعث میشد که تشخیص نقطه ورود ما هم خیلی دقیقتر و بهینه‌تر بشه. خب در جلسه هفتم اومدیم از دیدگاه مولتی تایم نقطه ورود یا تشخیص نقطه ورود رو با هم بررسی کردیم. گفتیم خب در ابتدا میام در یک تایم بالاتر که اینجا تا تایم 1 ساعته و 15 دقیقه است. در تایم 1 ساعته ساختار رو مشخص کردیم. ساختار اصلی ما صعودی بوده و خب طبیعتاً باید کراس تنکانسن اتسکی جونسن هم در جهت ساختار باشه در تایم بالا. خب ما در ابتدا ساختار رو در تایم بالا مشخص میکنیم. کراس تنکانسن اتسکی جونسن هم باید در جهت ساختار باشه که در واقع پایان حرکت اصلاحی ما باشه، با هم جهتشون موافق باشه و خب سطوح معتبر رو اگر بتونیم در تایم بالا مشخص کنیم، در واقع سطوح معتبر اصلی ما خواهد بود. سطوح معتبر اصلی رو در تایم بالا مشخص میکنیم. برای نقطه ورود دقیق‌تر و بهینه‌تر میایم یک تایم پایین‌تر که میشه تایم 15 دقیقه. خب اینجا همونطور که مشاهده میکنید در تایم 15 دقیقه خب ما سطوح معتبر، سقف معتبر و کف معتبر رو مشخص کردیم و اجازه دادیم که ساختار تایم پایینمون در جهت ساختار تایم بالا صعودی بشه که اینجا ساختار ما صعودی شده در این نقطه که این کف معتبر تشکیل شده و کراس تنکانسن اتسکی جونسن هم که اینجا با صعودی شدن ساختار صعودی شده و در جهت ساختار صعودی هستش. در این نقطه اگر ما وارد معامله بشیم در واقع اینجا میشه. خب مشاهده میکنید که در این نقطه در ادامه هم ساختار ما صعودی میشه، هم این کراس تنکانسن اتسکی جونسن در تایم بالا صعودی میشه. یعنی ما دقیقاً در این نقطه وارد معامله میشیم. خب در این نقطه که وقتی وارد معامله بشیم، استاپ ضرر ما میشه شکست کف بازه 52 دوره که برابر با شکست این کف معتبر خواهد بود. همیشه با هم برابر نیستش، حالا اشاره کردیم در جلسات گذشته. خب ممکنه همیشه با هم برابر نباشه حد ضرر شکست کف بازه 50 دوره با کف معتبرون، ولی خب در این نقطه با هم برابر شده و حد سود ما میشه اولین سقف معتبر ما که میشه این نقطه. اینجا اگر دقت کنید ما تا این بالا هیچ در واقع سطح معتبری نداشتیم، چون وقتی این تنکانسن ما به صورت به سمت پایین حرکت میکنه، هر چقدر
سطوح معتبری که از گذشته چارت وجود داره اینا رو همه رو مصرف میکنه و پاک میکنه و بی‌اعتبار میکنه و اولین سقف معتبر ما در واقع میشه این سقف معتبر در تایم پایین. خب در ادامه ما باز فرصت ورود مجدد داشتیم. اینجا با کراس نزولی تنکانسن نزدیکی جونسن شروع حرکت اصلاحی ما بودش و پایان حرکت اصلاحی ما برابر بود با چرخش صعودی تنکانسن نزدیکی جونسن. این چرخش نزولی تنکانسن نزدیکی جونسن شروع حرکت اصلاحی بود و تاییدیه پایان حرکت اصلاحی ما در واقع کراس صعودی تنکانسن نزدیکی جونسن بودش که اینجا ساختار ما که صعودی هستش، کراسمون هم صعودی میشه. ما میتونستیم اینجا وارد موقعیت خرید بشیم و حد ضرر ما میشد شکست کف بازه 52 که این نقطه میشد و حد سود ما میشد اولین سطح معتبر ما که میشد این سطح و مشاهده میکنید که با یه ریوارد مناسب میتونستیم وارد معامله بشیم. خب این تشخیص نقطه ورود ما در جلسه ششم و هفتم از دیدگاه تکتام و مولتیتام بررسی کردیم که در جلسه هفتم تشخیص نقطه ورود ما از دیدگاه مولتیتام کاملتر و دقیقتر شد در واقع و ما مبنای ورودمون رو بر اساس ورود مولتیتام یا دو تایم فریم، تایم بالا و پایین قرار میدیم و در این جلسه که جلسه نقدینگی هستش میخوایم این رو دقیقتر و کاملتر کنیم با مفهوم نقدینگی. خب قبل از اینکه وارد بحث نمودار این جلسه بشیم ما یک توضیح ابتدایی از نقدینگی رو خواهیم گفتش. نقدینگی از دیدگاه بازارهای مالی یعنی قابلیت خرید و فروش یک دارایی در کمترین زمان ممکن و در کمترین تغییرات قیمتی. خب طبیعتاً هر چقدر که ما در یک بازار بتونیم خیلی راحت یه دارایی رو خرید و فروش انجام بدیم و وقتی هم که خرید و فروش انجام میدیم نوسانات قیمت خیلی جزئی باشه، اون یعنی این بازار برای ما یک بازاری که نقدینگی بالایی داره و در مقابل اگر این اتفاق بیفته که فروش دارایی خیلی سخت باشه و با تغییرات شدید قیمتی باشه، یعنی که نقدینگی در اون بازار پایین هستش. این از دیدگاه کلی بازارهای مالی بود تعریف یک نقدینگی. حالا میخوایم از دیدگاه تکنیکال نقدینگی رو تعریفش کنیم. از دیدگاه تکنیکال تعریف نقدینگی در واقع میشه حجم سفارشات مصرف نشده در یک سطوح عرضه و تقاضای قیمتی. خب هر چقدر اون حجم سفارشات مصرف نشده در یک سطح عرضه و تقاضای قیمتی بیشتر باشه، نقدینگی در اون سطوح عرضه تقاضای قیمتی بالاتر هستش و هر چقدر حجم سفارشات مصرف نشده در یک سطح قیمتی کمتر باشه، در یک سطح عرضه و تقاضای قیمتی کمتر باشه، در واقع نقدینگی در اون سطوح قیمتی عرضه و تقاضا کمتر هستش. خب این حجم سفارشات مصرف نشده شامل سفارشات حد ضرر معامله‌گران کوچک میشه و سفارشات خرید و فروش معامله‌گران بزرگ و سازمانی میشه. خب طبیعتاً وقتی در یک سطح قیمتی عرضه و تقاضا حجم سفارشات خرید و فروش یا حجم سفارشات مصرف نشده بیشتر باشه، ما در اون سطوح قیمتی خیلی راحت‌تر و سریعتر میتونیم معامله‌گری انجام بدیم و در مقابل هر چقدر که در اون سطوح قیمتی عرضه و تقاضا یا در یک سطح قیمتی در کل حجم سفارشات مصرف نشده یا حجم سفارشاتی که در اون سطوح هستش کمتر باشه، در واقع معامله‌گری سخت‌تر و کندتر خواهد بود در اون سطح قیمتی. خب این یک تعریف میشد که از دیدگاه بازارهای مالی و از دیدگاه تکنیکال گفتیم که دیدگاه خیلی بهتر بشه مفهوم نقدینگی و در ادامه که میخوایم توضیح بدیم نقدینگی رو، حالا در ابتدا از دیدگاه پراکسیشن و در ادامه از دیدگاه ایچیموکو، برای ما این مفهومش خیلی راحت‌تر و بهتر درک بشه. خب از دیدگاه پراکس یا پراکسیشن نقدینگی رو میخوایم بررسی کنیم. نقدینگی در کل به دو حالت کلی تقسیم میشه: نقدینگی خارجی و نقدینگی داخلی.
نقنگی خارجی در واقع در همون سطوح معتبر تشکیل میشه. سطوح معتبر سطوحی بودن که مبدأ و منشأ تغییر روند یا تغییر ساختار هستن. اینجا همونطور که مشاهده میکنید بر روی نمودار، با شکست این سقف اصلی ما تغییر ساختار از نزولی به صعودی رو شاهد هستیم و پایین ترین کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. در واقع این کف معتبر میشه مبدأ و منشأ تغییر ساختار و تغییر روند. فرق سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر با سقف و کف‌های اصلی این بود که سقف و کف‌های معتبر مبدأ و منشأ تغییر ساختار هستند و وقتی معتبر میشن در واقع حجم سفارشات مصرف نشده‌ای که در این نقاط قرار میگیرن یا سطوح قرار میگیرن بسیار بیشتر خواهد بود از حجم سفارشات سطوح اصلی یا سقف و کف‌های اصلی. خب در کل وقتی که ساختار ما از نزولی به صعودی تغییر پیدا میکنه، این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و چون یک کف معتبره در واقع این کف شامل نقنگی خارجی خواهد بود. نقنگی خارجی در سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر تشکیل میشه. در ادامه سقف و کف‌هایی که در ادامه ساختار، سقف و کف‌های اصلی که در ادامه ساختار برای ما تشکیل میشن، برای ما به عنوان نقنگی داخلی در نظر گرفته میشه. خب حالا تشخیص این نقنگی داخلی شاید از دیدگاه پروسکشن راحت نباشه و خب می اومدن در واقع یک محدوده یا ناحیه رو که در نظر می گرفتیم که حالا یک کندل بزرگ یا کندل قوی زده باشه، حالا یا نصف کندل یا کامل بدنه کندل یا در واقع شادوهای قبل و بعد از کندل. در کل یک ناحیه رو در نظر می گرفتن و می گفتن این نقنگی داخلی هستش و اسم نقنگی داخلی هم شاید ما کلی داریم میگیم. در کل می گفتن نقنگی گپ مخفی یا نقنگی مخفی و حالا اصطلاحات مختلف که در پروتکشن به این نقنگی داخلی گفته میشه که حالا اینجا نمیخوایم ذکرش کنیم. ولی در کل تمام اینا حالا بازی با کلمات هستش و یک تعریف کلی همون نقنگی داخلی میشه. تمام اینا میان زیر مجموعه نقنگی داخلی قرار میگیرن. نقنگی داخلی بخوایم خیلی راحت مشخصش کنیم همون سقف و کف‌های اصلی هستن که در ادامه ساختار یا ادامه روند تشکیل میشن. خب اینجا همونطور که مشاهده میکنید با شکست آخرین کف فرعی در خلاف جهت ساختار برای ما سقف اصلی تشکیل میشه. حالا اینجا نمودار خطیه و ما سقف و کف‌های فرعی رو روی نمودار خطی و شماتیک مشخص نکردیم، ولی در کل وقتی این سقف اصلی از دیدگاه پروتکشن تشکیل میشه که در خلاف جهت ساختار یک کف فرعی شکسته بشه که این سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. در واقع وقتی این سقف اصلی میشه شروع حرکت اصلاحی. در ایچیموکو کراس تنکانسن از کیجونسن رو میگفتیم شروع حرکت اصلاحی، کراس تنکانسن از کیجونسن در خلاف جهت ساختار. اینجا تشکیل این سقف اصلی که خلاف جهت ساختار حرکت میکنه، حرکت اصلاحی ما خلاف جهت ساختاره، به عنوان شروع حرکت اصلاحی هستش. یعنی شکست آخرین کف فرعی در خلاف جهت ساختار این که سقف اصلی رو برای ما تشکیل میشه که میشه شروع حرکت اصلاحی. خب ما اینجا نمیدونیم این حرکت اصلاحی ما تا کجا ادامه داره. این نکته خیلی نکته مهمیه. متاسفانه در اکثر سبکا و استراتژی ها ورود بدون تاییدیه است. یعنی میان حالا اینجا میگن یه سطح عرضه داریم، اینجا ما میایم سفارشاتمون رو اینجا ثبت میکنیم بدون تاییدیه و مشاهده میکنیم که راحت قیمت حتی میاد عبور میکنه از اون سطح و حالا حد ضرر رو فعال میکنه. ما اینجا نمیدونیم حرکت اصلاحی تا کجا ادامه داره. موقعی مطمئن میشیم حرکت اصلاحی ما پایان پیدا کرده که با تاییدیه وارد بشیم. تاییدیه ما از دیدگاه پروتکشن چی میشه؟ وقتی میشه که اینجا برای ما یک کف فرعی یا کف اصلی تشکیل بشه. خب شکست این سقف اصلی در جهت ساختار برابر میشه تشکیل میشه با این کف اصلی ما. وقتی که این سقف اصلی ما در جهت ساختار شکسته میشه این کف اصلی برای ما به وجود میاد و در واقع پایان حرکت اصلاحی ما هستش. اینجا
ما اگر میخواستیم وارد موقعیت خرید بشیم بعد با تاییدیه وارد میشدیم، چون نمیدونستیم حرکت اصلاحی ما تا کجا ادامه داره. ممکن اون اصلا ادامه پیدا میکرد و حرکت اصلاحی ما ادامه پیدا میکرد، حرکت اصلاحی نزولی ما و تبدیل میشد به ساختار یا روند نزولی. ما هیچ قطعیتی نیست که این حرکت اصلاحی اینجا ادامه خاتمه پیدا کنه تو 50% یا بیا تو 70% یا حتی ادامه پیدا کنه ساختار ما نزولی بشه. هیچ قطعیتی وجود نداره. فقط موقعی میتونیم مطمئن‌تر وارد معامله بشیم که با تاییدیه وارد معامله بشیم، یعنی اجازه بدیم اینجا واسه ما یک کف فرعی یا اصلی تشکیل بشه که پایان حرکت اصلاحی ما باشه. اینجا که صرفا بگیم خب اینجا یه سطحی داریم، بیایم سفارشاتمون اونجا ثبت کنیم، ممکن راحت بیاد این سطح ما رو بشکنه و در واقع حد ضرر ما رو فعال کنه. اینجا درسته ما یک نقدینگی خارجی داریم و قیمت هم تمایل داره که بیاد نقدینگی رو جمع کنه، ولی خب احتمال داره این روند صعودی که تشکیل شده یک روند صعودی با مومنتوم قوی باشه و اصلا نیازی نباشه که بیاد این نقدینگی خارجی رو اینجا جمع کنه. همونطور که مشاهده میکنید اومده اینجا و از اینجا برگشته. خب اینجا این کف اصلی که برای ما تشکیل میشه در ادامه ساختار در واقع صعودی، برای ما نقدینگی داخلی رو تشکیل میده. نقدینگی داخلی در ادامه ساختار صعودی حالا و نزولی که خواهیم گفت تشکیل میشه. وقتی که ساختار ما صعودی میشه در واقع کفها برای ما اعتبار دارن، چون این کفها برای وقتی که ساختار از نزولی به صعودی تغییر پیدا میکنه، این کف ما به عنوان کف معتبر شناخته میشه. اون کفی که مبدا و منشأ تغییر رونده میشه کف معتبر. در ادامه کفایی که تشکیل میشن میشه کفای اصلی و نقدینگی داخلی. در واقع در ساختار صعودی یا روند صعودی کفها برای ما اعتبار دارن و سقف‌ها، این سقف‌های اصلی که تشکیل میشن برای ما اعتبار ندارن و انتظار داریم به راحتی شکسته بشن. فرق سقف و کف اصلی در ساختار صعودی اینجاست. این کف‌ها اعتبار دارن چون ساختار صعودیه، ولی این سقف‌ها اعتبارشون کمتره، یعنی انتظار داریم چون وقتی ساختار صعودیه سقف‌های اصلی به راحتی شکسته بشن، ولی کف‌های اصلی ما به عنوان نقدینگی داخلی در نظر گرفته میشه. خب در ادامه مشاهده میکنید این سقف حالا با شکست آخرین کف فرعی در خلاف جهت ساختار برای ما به عنوان یک سقف اصلی در نظر گرفته میشه و وقتی که این سقف اصلی در جهت ساختار شکسته میشه این کف اصلی برای ما به وجود میاره که در واقع میشه برای ما یک سطح نقدینگی داخلی. خب همونطور که مشاهده میکنید با شکست آخرین کف اصلی در جهت خلاف ساختار صعودی برای ما از دیدگاه پروکسشن تغییر ساختار به وجود میاد و بالاترین سقف ما در واقع سقفی که مبدا و منشأ تغییر ساختار بوده به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه، چون این سقف مبدا و منشأ تغییر ساختار هستش به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه. در پروکسشن شکست آخرین کف اصلی خلاف جهت ساختار برای ما تغییر ساختار رو به وجود میاره. شکست آخرین کف فرعی خلاف جهت ساختار برای ما سقف اصلی رو به وجود میاد و شکست آخرین کف اصلی خلاف جهت ساختار برای ما تغییر ساختار رو یا تغییر روند رو به وجود میاره که برای ما تشکیل سقف اینجا معتبره. فرق سقف و کف‌های معتبر و سقف و کف‌های اصلی اینجا مشخص میشه که سقف و کف‌های معتبر در واقع مبدا و منشأ تغییر ساختار هستند و وقتی که معتبر میشن یعنی این که حجم سفارشات مصرف نشده بیشتری در این نقاط یا سطوح قرار میگیره. ولی خب سقف و کف‌های اصلی چون معتبر نشدن حجم سفارشات مصرف نشده کمتری در این سطوح قرار داره. به خاطر این به سقف و کف‌های اصلی در واقع اینجا در ساختار صعودی به کف‌های اصلی میگیم نقدینگی داخلی، ولی به سقف و کف‌های معتبر که مبدا و منشأ تغییر ساختار هستن بهش میگیم نقدینگی خارجی. خب در ادامه وقتی که ساختار ما نزولی میشه مشاهده میکنیم که این کف اصلی تشکیل میشه و با شکست این کف اصلی این سقف اصلی برای ما تشکیل میشه و چون ساختار ما نزولی هستش و سقف‌ها دیگه برای ما اعتبار دارن، در ساختار نزولی سقف‌ها برای ما اعتبار دارن، این سقف شده سقف معتبر و در ادامه در میانه
ساختار نزولی، سقف‌های اصلی که تشکیل میشن به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم. در کل بخوایم خلاصه بگیم، در ساختار سعودی کف‌های معتبر به عنوان نقدینگی خارجی در نظر میگیریم و کف‌های اصلی به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم و در ساختار نزولی سقف‌های معتبر به عنوان نقدینگی خارجی و سقف‌های اصلی رو به عنوان نقدینگی داخلی در نظر خواهیم گرفت. این شد تشخیص نقدینگی داخلی و خارجی از دیدگاه پروکس اکشن. خب ما داریم از دیدگاه تک تایم داریم نقدینگی رو بررسی می‌کنیم. از دیدگاه مولتی تایم تشخیص نقدینگی خیلی کاملتر و دقیق‌تر خواهد بود که در ادامه خواهیم گفتش، ولی خب در ابتدا باید از دیدگاه تک تایم بگیم تشخیص نقدینگی رو تا مفهوم نقدینگی بهتر درک بشه و در ادامه میام کاملتر و دقیق‌ترش می‌کنیم از دیدگاه مولتی تایم. حالا این تشخیص نقدینگی رو می‌خوام از دیدگاه تک تایم در ایچیموکو بررسی کنیم. در ایچیموکو از دیدگاه تک تایم تشخیص نقدینگی دقیقاً مثل پروکس اکشن هستش، ولی خب تشخیص ساختار در ایچیموکو خودتون بهتر می‌دونید با توجه به جلسات گذشته با چرخش معتبر اسپن بیه و راحت‌تر و دقیق‌تر شده این تشخیص ساختار. خب اینجا همونطور که روی چارت و نمودار مشاهده می‌کنید با در واقع شکست سقف بازه 52 دوره و اینجا چرخش معتبر سعودی اسپن بی رو داشتیم. چرا؟ چون همزمان بر روی نمودار قیمت سقف بازه 52 دوره شکسته شده و از این نقطه‌ای که شکست سقف بازه 52 دوره اتفاق میفته ما اگر یک بازه 52 دوره به سمت عقب بریم پایین‌ترین کفش به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. خب این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و اشاره شد که کف‌های معتبر چون مبدأ و منشأ تغییر ساختار هستند به عنوان نقدینگی خارجی ما اینا رو در نظر میگیریم. خب در ادامه مشاهده میکنیم که با کراس نزولی تنکانسن اتکی جونسن ما شاهد شروع حرکت اصلاحی هستیم. حرکت اصلاحی ما در ایچیموکو با کراس تنکانسن اتکی جونسن خلاف جهت ساختار در واقع شروع میشه. اینجا کراس نزولیش خلاف جهت ساختار سعودی هستش. ساختار سعودی رو خب با شیب و جهت اسپن بی به راحتی میتونیم تشخیص بدیم. اینجا هم که نقطه‌ای بخوایم بررسی کنیم چرخش معتبر اسپن بی رو داشتیم و با کراس نزولی تنکانسن اتکی جونسن اصلاحی ما نزولی شده، شروع شده و در ادامه با چرخش نزولی معتبر کی جونسن این سقف برای ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. خب تشخیص سقف اصلی از دیدگاه پراکسی به این صورت بود که آخرین کف فرعی که تشکیل میشه در خلاف جهت ساختار وقتی شکسته میشه بالاترین سقفش میشه سقف اصلی. جفتش یکی هم ولی تشخیصش از دیدگاه ایچیموکو راحت‌تر شده. اینجا از دیدگاه پراکس اکشن در واقع وقتی که این کف فرعی در واقع شکسته میشد بالاترین سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشد. این کف فرعی در خلاف جهت ساختار. در ایچیموکو راحت‌ترش کرده، گفته وقتی که چرخش نزولی کی جونسن رو اینجا در واقع داریم، یعنی شکست کف بازه در واقع 26 دوره، از نقطه‌ای که شکست کف بازه 26 دوره انجام میشه اگر یه بازه 26 دوره به سمت عقب بریم سقف بازه 26 دوره به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. جفتش یکیه ولی خب از دیدگاه ایچیموکو راحت‌ترش کردیم، دقیق‌ترش کردیم، بینی‌ترش کردیم. خب در کل شروع حرکت اسلامی ما با کراس نزولی تنکانسن اتکی جونسن در واقع شروع میشه و پایان این حرکت اصلاحی ما میشه با چرخش در واقع با کراس سعودی تنکانسن اتکی جونسن. خب اینجا ما این ابرمون هم اگه اینجا دقت داشته باشیم ما اینجا چرخش نزولی معتبر اسپن بی نداشتیم. اگر این کف شکسته میشد، کف بازه 52 شکسته میشد بله، ولی نه شیب اسپن بی تغییر کرده و نه بر روی نمودار قیمت همزمان کف بازه 52 شکسته شده. پس این ابری که تشکیل شده در واقع برای ما نماینده و نشان دهنده تغییر ساختار نزولی نیست. این ابر کوچک و جزئی به ما اینو میگه که در این کفی که
نزدیک این ابر هستش یک نقنگی وجود داره، ولی نقنگیش از جنس نقنگی سطوح معتبر نیست، از جنس سطوح اصلی یا کف اصلی هستش. پس ابرهای کوچک و جزئی که در ایچیموکو تشکیل میشن برای ما یک نشانن، در واقع برای ما یک نشانن که آقا در سقف و کفایی که در مجاورت این ابرهای کوچک و جزئی تشکیل شده نقنگی داریم. خود این ابر نشان دهنده نقنگی نیست. متاسفانه در آموزش‌های گذشته که به اشتباه تکرار شده و کپی هم شده، میان شکل اجزا یا ابر رو به عنوان نقنگی در نظر میگیرن. نقنگی در سقف و کف‌ها هستش، نه در خود ابر. نقنگی از منطقه پروسکشن در سقف و کف‌ها هستش. در ابر کومو یا اجزای کومو یا اجزای ایچیموکو ما نقنگی نداریم. در سقف و کف‌هایی که در مجاورت این ابر کوچک تشکیل میشه. این ابر کوچک به ما داره نشان میده، با ما داره صحبت میکنه که در سقف و کفی که در مجاورت این ابر تشکیل شده آقا نقنگی وجود داره. نقنگیش هم از جنس نقنگی کف اصلی هستش. چرا؟ چون این ابر تغییر چرخش نزولی معتبر اسپنبی نداشتیم، تغییر ساختار نزولی نداشتیم، ولی خب یه ابر کوچیک تشکیل شده که نشون میده آقا هرچند یه نقنگی جزئی، ولی در مجاورت سقف و کف اصلی که در مجاورت این ابر تشکیل میشه ما نقنگی داریم. حالا این کف اصلی رو چجوری تشخیص میدیم در ایچیموکو؟ وقتی که گیجونسن ما چرخش صعودی داره و سقف بازه 26 دوره شکسته میشه، کف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. در پروسکشن چی میگیم؟ در پروسکشن میگیم که شکست سقف اصلی در جهت ساختار پایین ترین کفش میشه کف اصلی. این جفتش یه مفهوم میرسونه، ولی از دیدگاه ایچیموکو تشخیص راحت تر شده. من اینو مثال زدم که دقیقاً سقف و کف‌های معتبر و اصلی که در پروسکشن و ایچیموکو تشکیل میشن در سبک سطوح معتبر یکی هستن، فرقی نمیکنن، ولی تشخیصش از دیدگاه ایچیموکو و البته سبک سطوح معتبر خیلی دقیق‌تر و راحت‌تر و در واقع بینه‌تر شده. خب اینجا این کف اصلی ما در واقع به عنوان نقنگی داخلی در نظر گرفته میشه و ما اینجا به صورت خطی نشونش میدیم که تفاوت داشته باشه با این کف معتبر ما. اونجا خطی نشان دادیم که این کف اصلی هستش، نه کف معتبر، به صورت خطی مشخص شده. خب ما اگر بدون تاییدیه وارد معامله میشدیم و بر فرض مثال میگفتیم خب اینجا ما یک نقنگی داریم، نقنگی خارجی داریم، قیمت بعد بیای نقنگی خارجی رو جمع کنه و برگرده. میان اینجا حالا از دیدگاه پروسکشن میان حالا کل این کندل رو که به عنوان کندل تغییر روند هستش، حالا به اسامی مختلف، اوردر، بلاک، ناحیه، که بازی با کلمات و اصطلاحات هستش دیگه. در واقع تمام اینا در زیر مجموعه سطوح عرضه و تقاضا یا سطوح معتبر خلاصه میشه. یا کل کندل رو در نظر میگیرن به عنوان اون ناحیه عرضه تقاضا، یا نصف کندل رو، یا حالا شادو کندل تا بدنه کندل و بستگی با حالا نوع کندل داره. در کل یک ناحیه در نظر میگیرن اینجا رو. این فرق این که ما در سبک سطوح معتبر خط مشخص میکنیم با ناحیه رو اینجا الان کامل توضیح خواهم داد. ما اگر بیایم اینجا یک ناحیه مشخص کنیم و سفارشمون رو تو این ناحیه قرار بدیم، بگیم خب اینجا ما این نقنگی داریم دیگه، باید بیاد این نقنگی رو جمع کنه، یک کف معتبر داریم دیگه، بدون توجه به تاییدیه، یعنی بدون تاییدیه صرفا بیایم سفارشاتمون رو توی ناحیه بذاریم و به اصطلاح معروف set and forget، سفارشاتو بذار و برو. اگر این کارو کنیم 80% مواقع یا استاپ ضرر، حد ضرر ما فعال میشه، یا اصلا معامله ما فعال نمیشه. در 20% مواقع ما احتمال داره دقیقاً بیاد سفارش ما رو جمع کنه و حرکت کنه در جهت حالا اون ساختاری که از قبل بوده. چرا؟ با هم بررسی خواهیم کرد. تمام مواردش رو با هم بررسی کرد. ما اگر بیایم اینجا یک ناحیه در نظر بگیریم، یک ناحیه، حالا اینجا تقاضا از دیدگاه پروسکشن، حالا میام کل کندل، نصف کندل، شادو کندل، حالا میام اینجا رو یک
نایه در نظر میگیریم و سفارشمون رو میایم داخل این نایه میذاریم، حالا یا ابتدای نایه، انتهای نایه، وسط نایه، مهم نیست. در یک جا سفارشمون رو ثبت میکنیم بستگی حالا اون استراتژی که حالا داریم بدون تاییدیه و بگیم اینجا نقدینگی داره. احتمالی که اصلا قیمت نیاد این نقدینگی رو جمع نکنه، اصلا مثل اینجا بیاد تا این 50% حالا گام قبلی یا 20% گام قبلی بیاد اصلاح بده و برگرده هستش. خب این میشه یه مورد که اصلا معامله ما فعال نمیشه و معامله ما با شکست همراه میشه. این یه مورد میشه. مورد بعدی احتمال داره اصلا قیمت بیاد اینجا نقدینگی این زیرو، این کف معتبر رو جمع کنه و به اصطلاح پراس اکشن استاپ هان کنه یا فیک بیل اوت انجام بده و بیاد حد ضرر ما رو به راحتی فعال کنه و بعد برگرده. این دو حالت که معامله ما با شکست همراه میشه و حد ضرر ما فعال میشه چون بدون تاییدیه وارد شدیم. اینجا فرق تایید داشتن ورود با تاییدیه و بی تاییدیه اینجا بسیار کامل مشخص میشه. خیلی هم مهم هستش. متأسفانه در اکثر سبک‌ها و استراتژی‌ها توجه نمی‌کنن به ورود با تاییدیه. خیلی مهم هستش. باعث میشه که وین ریت معاملات ما به شدت بره بالا وقتی ورود ما با تاییدیه باشه. خب این دو مورد میاد اینجا با شادو میزنه و نقدینگی این زیر رو جمع میکنه، استاپ هاند میکنه و معامله با شکست همراه میشه چون ما اومدیم اینجا صفرشون اینجا ثبت کردیم، حداقل گوشیم زیر. حالت سوم اصلا میاد این سطح رو میشکونه و تغییر ساختار انجام میشه، میاد این سطح شکسته میشه، تغییر ساختار انجام میشه به نزولی. اینم سه مورد که معامله ما با شکست و ضرر همراه میشه. تنها در یک حالت این که قیمت بیاد دقیقاً تو اون ناحیه ما و سفارش ما رو فعال کنه برگرده، یک حالت وجود داره. پس اینجا حدود 80% معامله ما با ضرر و فعال نشدن هستش و 20% احتمال داره معامله ما سفارشش فعال بشه و در جهت اون روندی که از قبل بوده حرکت کنه. پس ورود بدون تاییدیه بسیار پولیس و اشتباه هستش و ورود با تاییدیه باعث میشه که وین ریت معاملات ما و دقت معاملات ما به شدت بره بالا. من اینجا وقتی میایم با تاییدیه وارد میشیم دیگه مطمئن هستیم که اینجا دیگه پایان حرکت اصلاحی ما هستش. وقتی که از دیدگاه ایچیموکو کراس سعودی تنکانسن نسکی جونسن تشکیل میشه و این کف اصلی طرح ما تشکیل میشه، در واقع این کف اصلی تشکیل میشه پایان حرکت اصلاحی. اینجا دیگه ما مجازیم بعدش وارد موقعیت خرید بشیم در جهت ساختار سعودی. این چقدر مهمه این تاییدیه کراس تنکانسن نسکی جونسن از دیدگاه ایچیموکو برای ما شروع و پایان حرکت اصلاحی مشخص میکنه. وقتی میگیم ورود با تاییدیه، این کراس تنکانسن نسکی جونسن خیلی ساده نگاه نکنید، بیاید با منطق پراس اکشن بهش نگاه کنید و بگید خب این برای ما شروع و پایان حرکت اصلاحی هستش. کراس تنکانسن نسکی جونسن از دیدگاه پراسی هم بخوام بررسی کنیم، وقتی که این کف اصلی تشکیل میشه ما مجاز هستیم که وارد بشیم. اینجا با شکست این سقف اصلی در جهت ساختار این کف اصلی برای ما تشکیل میشه. در کل وقتی که این ابر کومه کوچیک تشکیل میشه نشان دهنده یک نقدینگی در سقف و کف هاست. نرید ابرا رو به عنوان نقدینگی در نظر بگیرید، این اشتباهه. اگه تا حالا انجام میدادید فراموشش کنید. قرار نیست هر چیزی که از گذشته به اشتباه تکرار شده کپی شده همون رو ادامه بدیم. نه، بیاید خودتون بررسی کنید، تجزیه تحلیل کنید، با منطق پراس اکشن بررسی کنید ایچیموکو رو. به این نتیجه میرسید که با نقدینگی اصلی در سقف و کف ها هستش، نه در شکل اجزا. خب اینجا چون این کف ما کف اصلی هستش و معتبر نشده، ما به صورت خطی اشاره کردیم، مشخص کردیم که با این کف معتبر مشخص بشه و این کف ما چون در ادامه ساختار سعودی تشکیل شده به عنوان نقدینگی داخلی در نظر گرفته میشه. حالا اگر این ابر چرخش نزولی معتبر داشت و اسپن بی ما چرخش نزولی معتبر داشت و تغییر ساختار انجام میشد، یه تغییر ساختار جزئی هم انجام میشد، اینجا اینو با این کف معتبر میشد دیگه. وقتی در ادامه برمیگشتیم این کف میشد معتبر، اینو به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگرفتیم یا خارجی. خب اینجا در ادامه خواهیم گفت وقتی دیدگاه ما مولتی تایم باشه میتونیم اعتبار سطوح معتبر هم تشخیص بدیم. اعتبار سطوح معتبر رو با نقدینگی داخلی و خارجی تشخیص میدیم. در ابتدا انتظار داریم یک سطوح معتبر نقدینگی داخلی باشه، یعنی در انتظار داریم تغییر روند ما تغییر روند جزئی و کوچیک باشه، انتظارمون اینه. در ادامه وقتی یک تایم بالاتر هم اون
سقف یا کف معتبر در تایم بالاترم معتبر شد، اون میشه نقنه خارجی. حالا اینو در ادامه از دیدگاه مولتی تایم میگیم. حالا اینجا رو کاملش میکنیم از دیدگاه تک تایم، میریم در اسلاید بعدی از دیدگاه مولتی تایم. اونجا دید بسیار کامل و قوی تر میشه نسبت به ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو. خب اینجا ما یک کف اصلی تشکیل شده. در ادامه این در واقع این سقف برای ما سقف اصلی نمیشه، چون کیجونسن ما چرخش نزولی معتبر داشته، نه دیدگاه پرسیان نه کف فرعی خلاف جهت ساختار شکسته شده که این سقف به عنوان سقف اصلی نظر گرفته بشه و رفته. و در ادامه وقتی که کیجونسن ما چرخش نزولی داشته، دیدگاه پرسیان وقتی که این کف فرعی خلاف جهت ساختار شکسته شده، این سقف اون سقف اصلی نظر گرفته شده. من دارم جزء به جزء نقطه به نقطه رو تشخیص سقف و کف‌های اصلی و حتی دارم هم از دیدگاه ایچیموکو میگم هم از دیدگاه پروسکشن که اینا رو با هم مقایسه کنید، ببین هیچ فرقی نداره. ببین چقدر سبک سطوح معتبر اومده راحت تر کرده، چرخش معتبر اجزا رو با منطق پروسکشن اومدیم بررسی کردیم. این خیلی ارزشمند هستش. ما چرخش معتبر اجزای تنکانسن کیجونسن اسفندیاری رو اومدیم با منطق پروسکشن بررسی کردیم و معادل سازیش کردیم و روی چرخش معتبر اجزا در ایچیموکو اومدیم سقف کفای فرعی اصلی و معتبر رو مشخص کردیم. اسفندیاری که قلب تپنده ایچیموکو هستش و برای ما هم ساختار رو مشخص میکنه، هم سطوح معتبر رو مشخص میکنه، هم در ادامه خواهیم گفت حالا کراس‌های اصلاحی و کلاس تغییر روند رو در ادامه برای مشخص میکنه. واقعا اسفندیاری که ما اینجا با رنگ در واقع با ضخامت بزرگتر هم مشخصش کردم به خاطر اهمیت این خط اسفندیاری برای ما خیلی کاربرد داره و خیلی هم خط مهمی هستش. خب در ادامه این سقف برای ما سقف اصلی شده چون کیجونسن چرخش نزولی داشته. از دیدگاه پرسیان هم گفتیم که این کف فرعی در خلاف جهت ساختار صعودی شکسته شده. این سقف اون سقف اصلی در نظر گرفته شده و مشاهده می‌کنیم که اینجا برای ما در واقع همچنان ساختمون صعودی با چرخش صعودی کیجونسن در واقع برای ما این کف اصلی مشخص شده. اینجا از دیدگاه پراکسی وقتی که این سقف اصلی در جهت ساختار صعودی تا اینجا دیگه شکسته شده، پایین‌ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. از دیدگاه ایچیموکو خیلی جلوتره تشخیص این کف به عنوان کف اصلی. ببین اینجا مشخص میشه تشخیص سقف و کف‌های اصلی و یا معتبر دیدگاه ایچیموکو و پروسکشن اینجا مشخص میشه. اینجا با چرخش صعودی کیجونسن این کف به عنوان کف اصلی نظر گرفته شده. وقتی که سقف بازه 26 دوره شکسته شده، از نقطه شکست پایین‌ترین کف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. ولی از دیدگاه پرایسی وقتی که این سقف اصلی در جهت ساختار صعودی شکسته شده، پایین‌ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر میگیریم. خب در ساختار صعودی هستیم و کف‌ها برای ما اعتبار دارن. کف‌های اصلی، کف معتبر که اینجا کف معتبر تشکیل شده، ساختمون صعودی شده. در ادامه کف‌های اصلی ما برای ما اعتبار دارن، مورد نقنه‌ای داخلی در نظر میگیریم و سقف‌های اصلی ما در ساختار صعودی اعتبار کمی دارن، اعتبار ندارن و احتمال اینکه به راحتی شکسته بشن بسیار زیاده. همونطور که مشاهده می‌کنید به راحتی سقف‌های اصلی در ساختار صعودی شکسته میشن چون اعتبار ندارن، چون ساختارمون صعودی کف‌ها برای ما کف‌های اصلی اعتبار دارن، کف‌های اصلی برای ما به عنوان نقنگی داخلی نظر میگیریم. اینجا مبدا منشأ تغییر ساختار هستش، این کف به عنوان کف معتبر در نظر میگیریم به عنوان نقنی خارجی. خب در ادامه مشاهده میکنید که ساختار ما با شکست آخرین کف اصلی از دیدگاه پراکسی نزولی شده. از دیدگاه ایچیموکو هم وقتی که اسپن بی ما چرخش نزولی معتبر داره و کف بازه 52 دوره همزمان کف بازه 50 دوره این نقطه میشه شکسته شده، برای ما تغییر ساختار به نزولی تایید شده و بالاترین سقف ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و مشاهده میکنیم چون اینا به عنوان نقنگی داخلی هستن و اعتبار سطوح نقنه داخلی از نقنه خارجی کمتره، مخصوصا وقتی که نقنه داخلی از جنس چی باشه؟
کف اصلی باشه. با خطچین مشخص کردیم، یعنی نقنه داخلی از جنس کف اصلی. مثلا وقتی که از جنس کف اصلی باشن نه کف معتبر، اعتبارشون کمتره و احتمالی که شکسته بشن زیاده، همچون که مشاهده میکنیم با عبور تنکانستن از این سطوح شکست برای ما انجام شده. خب تا اینجا از دیدگاه تک تایم اومدیم نقنگی داخلی خارجی از دیدگاه پروتکشن و اچمو با هم بررسی کردیم. حالا میخوایم کاملتر و دقیقترش کنیم. باید با دیدگاه مولتی تایم بررسی بشه که اگر این کف اصلی اومد شد کف معتبر، یعنی این اسپن بی ما چرخید و چرخش نزولی داشت اسپن بی ما و این در ادامه حرکت صعودی داشت و این کف برای ما کف معتبر شد، ما بتونیم تشخیص بدیم اعتبار این دوتا کف ها رو که کدوم کف نقنگی داخلی میشه، کدوم کف معتبر نقنگی خارجی میشه، کدوم نقنگی داخلی و کدوم اعتبار سنجی میشه. در واقع دیدگاه مولتی تایم اعتبار سطوح معتبر رو اینجا تشخیص میدیم، اعتبار کدومش بالاتره. بریم از دیدگاه مولتی تایم نقنگی با هم بررسی کنیم. خب اینجا نقنگی با اون نقنه خارجی در نظر گرفته میشه دیگه، چون این سقف معتبر در نظر گرفته میشه. از دیدگاه مولتی تایم که اینجا دو تا تایم داریم، تایم بالا 1 ساعته و تایم پایین هم 15 دقیقه. خب اینجا رو گام به گام میریم جلو و با هم بررسی میکنیم، ببینیم اینجا تشخیص نقنگی داخلی و خارجی به چه صورته. خب نقنگی خارجی اعتبارش بالاتر از نقنگی داخلی هستش دیگه، چون حجم سفارشات مصرف نشده بیشتری در سطوح نقنگی خارجی قرار گرفته. خب در ابتدا خب ساختار اصلی رو در تایم بالا مشخص میکنیم دیگه. ساختار ما صعودیه و سطوح معتبر هم در تایم بالا مشخص میکنیم. در ابتدا هم ساختار رو میتونیم مشخص کنیم با یک نگاه، با شیب جهت و شیب اسپن بی، هم سطوح معتبر رو در ابتدا در تایم بالا مشخص میکنیم و در تایم پایین میایم سطوح معتبر رو در دل سطوح معتبر تایم بالا مشخص میکنیم برای ورود دقیق‌تر و بین‌تر. خب ساختار تایم بالای ما اینجایی که مشاهده میکنیم در ابتدا صعودیه. خب در تایم پایین همونطور که مشاهده میکنید ما شاهد یک کف اصلی هستیم. چرا؟ چون این حرکت در واقع اسپن بی ما چرخش معتبر نبوده. شاید اسپن بی ما اینجا شیبش عوض شده، ولی وقتی که 26 کندل میایم روی قیمت بررسی میکنیم میبینیم کف بازه 52 شکسته نشده، این حرکتش معتبر نبوده. پس این ابر ما نماینده تغییر ساختار نیست، برای ما نشان دهنده اینه که آقا این کف به عنوان کف نقدینگیه، ولی چون معتبر نشده به عنوان این نقدینگی داخلی در نظر میگیریم. جنسش هم از نوع کف اصلی با خطچین هم مشخص کردیم که با کف معتبر در ادامه متمایز و مشخص باشه. خب پس این کف برای ما به عنوان یک کف اصلی و نقدینگی داخلی در نظر گرفته میشه، چون اینجا ما تغییر ساختار نزولی، چرخش معتبر نزولی اسپن بی و تغییر ساختار نزولی نداشتیم. این چرخش اسپن بی ما چرخش معتبر نبوده، چون همزمان وقتی میایم 26 کندل روی نمودار قیمت از این نقطه چرخش بررسی میکنیم این کف بازه در واقع 50 دوره این نقطه میفته حدودا 26 دوره. وقتی برمیگردیم کف بازه در واقع 52 شکسته نشده و این اپ برای ما این نشون رو میده، این اثبات رو برای ما مشخص میکنه که آقا یک نقدینگی داریم، هرچند نقدینگی از جنس کف اصلی باشه. ما هر کف اصلی یا سقف اصلی رو به عنوان نقدینگی در نظر نمیگیریم. دقت کنین، خیلی مهمه، نکته خیلی مهمیه. سقف و کف‌های اصلی رو به عنوان از دیدگاه چونکو به عنوان نقدینگی در نظر میگیریم که در مجاورت ابر کومو کوچک و جزئی تشکیل شده باشه. این نکته خیلی نکته مهمیه. هر سقف کف اصلی نقدینگی نیست، نقدینگی داخلی نیستش. سقف کف اصلی نقدینگی داخلی هستش که در مجاورت ابر کومو کوچک و جزئی تشکیل شده باشه. خب در ادامه ساختار ما صعودی هستش دیگه. ساختار ما صعودی هستش و همینطور که مشاهده میکنیم ما اینجا یک ابر کومو نزولی داشتیم. یه وقتی میایم بررسیش میکنیم میبینیم این چرخش این ابرم معتبر نیست. چرا؟ چون کف بازه 50 دوره میشه این کندل بزرگ، اینجا شکسته نمیشه با این شادو.
در نتیجه این چرخش معتبر نیست، در واقع سقف بازه 50 دوره از دست رفته یا کسر سقف بازه 50 دوره بوده که این چرخش اسپن بی ما اینجا شکل گرفته. این چرخش معتبر نیست، ولی یک ابر کوموی کوچک تشکیل شده. این ابر کوموی کوچک به ما چی میگه؟ میگه آقا این کف اصلی که در اینجا ترکیب شده یک نقدینگی داخلی داره، هر چند نقدینگی داخلیش کم باشه، ضعیف باشه، یک ابر کوچک تشکیل شده. نشان دهنده اینه که این کف به عنوان کف اصلی به عنوان نقدینگی داخلیه. حالا این کف اصلی چجوری تشخیص میدیم؟ در ایچیموکو وقتی که کیجونسن ما چرخش صعودی داره و سقف بازه 26 دوره شکسته میشه، از نقطه شکست کف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. از دیدگاه پراکسی به چه صورت میشه؟ از دیدگاه پراکسیشن میگیم وقتی که در راستای یا در جهت ساختار صعودی یک سقف اصلی در جهت ساختار صعودی وقتی شکسته بشه، این کف پایین‌ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. پس ما از دیدگاه پراکسی وقتی در جهت ساختار سقف کف فرعی یا اصلی شکسته میشه برابر با خودش میشه. این در جهت ساختار وقتی سقف کف فرعی شکسته میشه همون سقف کف فرعی. در جهت ساختار وقتی سقف کف اصلی شکسته میشه همون سقف کف اصلی. ولی وقتی در خلاف جهت ساختار سقف کف فرعی شکسته میشه، یه پله میره بالا، میشه سقف کف اصلی. یا خلاف جهت ساختار آخرین کف سقف اصلی شکسته میشه تغییر روند، میشه سقف کف معتبر. اینو دقت کنید که شکست ما حالا از دیدگاه پراکسی در جهت ساختار سقف کف ها یا در خلاف جهت ساختار. این خیلی مهمه. اینجا وقتی در جهت ساختار این سقف اصلی شکسته میشه، این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. ولی وقتی که در خلاف جهت ساختار این کف فرعی، اینجا کف فرعی داریم، این کف فرعی وقتی در خلاف جهت ساختار شکسته میشه، این سقف به عنوان سقف چی میشه؟ اصلی در نظر گرفته میشه. این خیلی مهمه. حالا این در دیدگاه پراکسی هستش که شکست ما سقف و کفا در جهت ساختار هستش یا در خلاف جهت ساختار هستش. در کل اینجا چرخش اسپن بی معتبر نبوده، چرخش نزولیش، و در ادامه برای ما یک کف اصلی تشکیل شده. این کف اصلی یک نقدینگی داره. چرا؟ چون این ابر کوموی کوچک و جزئی نشان دهنده نقدینگی در سقف و کفایی هستش که در مجاورتش تشکیل میشن. نقدینگی در سقف و کفا هستش، نقدینگی در ابر کومو نیست. مجدد اینو تکرار میکنم چون خیلی مهمه. نرید نقدینگی رو در ابر کومو بررسی کنید، تارگت رو تو ابر کومو بذارید. اشتباه. این قرار نیست چیزی که از گذشته تکرار شده، کپی شده، به اشتباه کپی شده همون ادامه بریم. بیاید خودتون تحقیق کنید، با منطق پراکسیشن بررسی کنید. نقدینگی در سقف و کف‌هایی هستش که در مجاورت ابر کومو کوچک تشکیل میشن. این خودش داره نشون به ما میده، نشانه است که آقا در این کف ما نقدینگی داریم، هرچند نقدینگی جزئی هم هستش، ضعیف هم باشه، ولی نقدینگی داریم. خب در ادامه مشاهده میکنیم که این کف شکسته شده و تغییر ساختار از صعودی به نزولی برای ما تایید شده. این سقف هم به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. وقتی این کف شکسته میشه، هم از دیدگاه ایچیموکو هم در دیدگاه پراکسی، این سقف به عنوان سقف معتبر میشه، مبدا و منشأ تغییر ساختار برای ما میشه. از دیدگاه ایچیموکو این پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته شده، چرخش معتبر بوده. این چرخش نزولی اسپن بی چون کف بازه 50 دوره شکسته شده. از دیدگاه پراکسی هم که آخرین کف اصلی در خلاف جهت ساختار شکسته شده. در نتیجه این سقف به عنوان سقف معتبر که مبدا و منشأ تغییر ساختار هستش بررسی میشه و در نظر گرفته میشه. خب مشاهده میکنیم که این کف که به عنوان یک کف اصلی بود و نقدینگی داخلی بود، با حرکت تنکانسن شکسته میشه، مصرف میشه، بی‌اعتبار میشه. اشاره شد که در ایچیموکو ما شکست سطوح رو با عبور تنکانسن از سطوح در نظر گرفتیم. با عبور تنکانسن از این در واقع کف اصلی، این کف بی‌اعتبار میشه، مصرف میشه و پاکش میکنیم، در نظر نمیگیریمش. خب در ادامه مشاهده میکنید که
ساختار ما نزولی شده، ولی ما نمیدونیم این ساختار نزولی ما تبدیل میشه به یه ساختار نزولی کلی و بزرگ مثل اینی که مشاهده میکنید، یا یه ساختار نزولی جزئی برمیگرده. پس در ابتدا وقتی تغییر ساختار رو از دیدگاه ایچیموکو داریم، ما انتظار داریم که نقدینگی داخلی تشکیل بشه. این در ابتدا نقدینگی داخلیه. چرا؟ چون ما در ابتدا انتظار داریم که تغییر ساختار ما یک تغییر ساختار جزئی و کوچیک باشه. وقتی در یک تایم بالاتر هم این سهم معتبر شد، مشخص میشه که این تغییر ساختار نزولی ما کلی و بزرگه. پس در ابتدا تغییر ساختاری که انجام میشه به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم اون سقف و کفو، ولی وقتی در یک تایم بالاتر هم این سقف یا این کف، اینجا این سقف معتبر میشه، این نقدینگی خارجی در نظر میگیریم یا نقدینگی خارجی ایجاد میشه. اینجا اعتبارش میره بالاتر، حجم سفارشات مصرف نشده بیشتری تو اینجا قرار میگیره چون تبدیل میشه به نقدینگی خارجی. خب در ابتدا پس گفتم وقتی که تغییر ساختار به نزولی انجام میشه، ما انتظار داریم که تغییر ساختارمون در ابتدا، حالا چه میخواد نزولی باشه چه صعودی، اینجا حالا نزولی هستش، تغییر ساختار جزئی و کوچیک باشه و در ابتدا نقدینگی داخلی تشکیل میشه. در ادامه وقتی یک تایم بالاتر هم این سهم معتبر شد، میشه نقدینگی خارجی تو تایم پایین. خب در ادامه مشاهده میکنیم که با شکست این سقف 52 دوره، این کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. در واقع این سقف 52 دوره شکسته میشه و این کف ما کف معتبر میشه. یه تغییر ساختار صعودی جزئی داریم و در ادامه دوباره ساختار ما نزولی میشه. چرا؟ چون کف بازه 52 دوره شکسته میشه و این کف هم بی‌اعتبار میشه چون تنکانسن ازش عبور میکنه و مصرف میشه. نقدینگی داخلیش در واقع اینا نقدینگی داخلی هستن، چون اشاره شد دیگه در ابتدا وقتی تغییر ساختار انجام میشه ما انتظار داریم که تغییر ساختارمون جزئی و کوچیک بشه و نقدینگی داخلی تشکیل بشه. این هم نقدینگی داخلی هستش. در ادامه مشاهده میکنید که واکنش به این نقدینگی داخلی قابل توجهه. ببین تنکانسن نشکسته این سطح نقدینگی داخلی رو، حتی قیمت هم حالا با کندل و شادو عبور کرده. به خاطر اینجاست که این نکته است که ما میگیم تایید شکست سطوح باید با تنکانسن باشه، چون اعتبار شکست بسیار بالاتره با تنکانسن نسبت به کندل. خیلی مواقع کندل رد میکنه اون سطح رو، ولی تنکانسن سطح رو رد نمیکنه. اینجا مشاهده میکنید هم واکنش به این نقدینگی داخلی قابل توجهه، هم برگشت تنکانسن زیر این سطح نقدینگی داخلی یا این سقف معتبر قابل توجهه. در کل این سقف معتبر یا نقدینگی داخلی شکسته نشده چون تنکانسن عبور نکرده و مشاهده میکنیم که در ادامه مجدد ساختار ما نزولی میشه چون این کف 50 دوره شکسته میشه، ساختار نزولی میشه و این سقف برای ما سقف معتبر و نقدینگی داخلی در نظر گرفته میشه. اشاره کردیم وقتی یک سقف و کفی تشکیل میشه در ابتدا میشه نقدینگی داخلی، چون انتظار داریم تغییر روند جزئی و کوچیک باشه. اینجا میگن تغییر ساختار صعودی یک تغییر ساختار جزئی کوچیک بود، دوباره تغییر ساختار به نزولی، تغییر ساختار به صعودی، تغییر ساختار جزئی و کوچیک، دوباره تغییر ساختار به نزولی. حالا در ادامه خب وقتی که تنکانسن هم عبور میکنه از این کف معتبر به عنوان نقدینگی داخلی، خب اعتبار میشه و مصرف میشه برای ما. در ادامه وقتی که در تایم بالا اینجا یک ساعته ساختار ما نزولی میشه با شکست کف بازه 52 دوره، ساختار ما نزولی میشه. اینجا ابر ما چرخش نزولی داشته، همزمان بر روی نمودار قیمت اگه 26 کندل بیام بر روی نمودار قیمت کف بازه 52 شکسته شده. اگر یک بازه از نقطه شکست 50 دوره بکشیم، سقف بازه 50 دوره ما که میشه این نقطه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. اینجا میشه سقف معتبر تو تایم یک ساعته، چون در ابتدا انتظار داریم نقدینگی داخلی باشه اینجا، چون در تایم بالا موقعی میشه نقدینگی خارجی که در یک تایم بالاترش هم این سقف بشه سقف معتبر دیگه. ولی ما در تایم بالاتر که با فعلا بررسی نکردیم، ما اومدیم این تایم با اون تایم بالا در نظر گرفتیم یک ساعته رو.
در ابتدا اشاره کردیم هر تغییر ساختاری در ابتدا میشه نقدینگی داخلی. نمیدونیم این تغییر ساختار یه تغییر ساختار جزئی یا کوچکه مثل اینجا، یا در یک تام بالاترش 400 هم معتبر میشه تغییر ساختار کلی و بزرگ. در ابتدا وقتی یه سقف کف معتبر یا یه تغییر ساختاری انجام میشه، سقف کف معتبر تشکیل میشه، به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم اون سقف کفو. خب اینجا میشه نقدینگی داخلی، ولی در یک تام پایینتر میشه نقدینگی خارجی. چرا؟ چون همین سقف در یک تایم بالاتر شده معتبر. در تایم یک ساعته این سقف در تایم یک ساعته شده معتبر، پس اینجا به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه و ما انتظار یک حرکت نزولی کلی و بزرگ رو داریم همچون که مشاهده میکنید. پس از دیدگاه مولتی تایم وقتی سقف کف معتبری به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشود که همون سقف کف در تایم پایین در یک تایم بالاتر هم معتبر بشه، اعتبارش میره بالا، میشه نقدینگی خارجی. ببین الان فرق این سقف معتبر با این دو تا سقف معتبر اینجا مشخص میشه که این دو تا سقف معتبر میشن نقدینگی داخلی، اعتبارشون پایینتره، ولی این سقف معتبر در تایم پایین 15 دقیقه چون در یک تایم بالاتر یک ساعته معتبر شده به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه و اعتبارش هم بالاتره. یعنی احتمالی که قیمت بیاد به این سقف واکنش نشون بده بسیار بیشتر هستش نسبت به اینکه بیاد به این دو تا سقف معتبر که نقدینگی داخلی هستن واکنش نشون بده. این نیست که حتما بیاد به این سقف واکنش نشون بده، اعتبار این سقف بالاتره. ممکنه بیاد به این سقف هم واکنش برگرده، ولی اعتبار این سقف بسیار بالاتره. ما اینجا اومدیم اعتبار سنجی داریم میکنیم سطوح معتبر رو. از دیدگاه مولتی تایم داریم سطوح معتبر رو اعتبار سنجی میکنیم. تا حالا اعتبار سطوح معتبر رو تشخیص نمیدادیم که کدوم اعتبارش بیشتره. اینجا از دیدگاه مولتی تایم و نقدینگی اعتبار سطوح معتبر داریم مشخص میکنیم. سطوح معتبری که در تایم پایین در یک تایم بالاتر هم معتبر شده باشه اعتبارش بیشتر از بقیه سطوح معتبره. اینجا این سقف معتبر اعتبارش از این دو تا سقف معتبر بالاتره، چون این دو تا سقف معتبر میشن نقدینگی داخلی، ولی این سقف معتبر میشه نقدینگی خارجی، اعتبارش بالاتره. چرا؟ حجم سفارشات مصرف نشدنی بیشتری در این سقف نسبت به این دو تا سقف قرار گرفته. فرقش اینجاست، اعتبارش بالاتره. خب در ادامه مشاهده میکنیم ساختار ما نزولیه. ببینید اینجا درسته که ساختار ما در ابتدا نزولی میشد، ولی ما اجازه نداشتیم وارد معامله فروش بشیم. چرا؟ چون ساختار ما در تایم بالا صعودی بود. ساختار ما تا این نقطه صعودی بود. از این نقطه ساختار ما نکن که با خطی مشخص شده، از این نقطه ساختار ما نزولی شده. هم در تایم پایین با خطی مشخص کردم، هم تا تایم بالا. از این نقطه ما مجازیم وارد معامله فروش بشیم، چون باید در راستای ساختار تایم بالا در تایم پایین وارد معامله بشیم. اینجا درست ساختار ما زودتر نزولی شد، ولی تا این نقطه ساختار ما صعودی بود. اگر وارد میشدیم ممکن بود که استاپ ما به راحتی فعال بشه و این ساختار صعودی در تایم بالا یک ساعته ادامه پیدا کنه. اینجا که ساختار ما نزولی شد، با اطمینان بیشتری، با دقت بالاتری میتونیم در تایم پایین وارد معامله بشیم. ساختار ما در تایم بالا نزولی شده، در تایم پایین هم خب از قبل ساختار ما نزولی بوده. کراس تنکانسن جونسنمون هم در تایم بالا نزولیه در جهت ساختاره، یعنی حرکت اصلاحی نداریم، چون در جهت ساختار کراس تنکانسن جونسن یعنی حرکت اصلاحی نداریم. و در تایم پایین هم میایم بررسی میکنیم. خب اینجا ساختار ما دقیقا این نقطه که ساختار تایم بالا نزولی شده میشه این نقطه. خب ما اگه اینجا وارد بشیم و نقطه ورودمون اینجا بذاریم، حد ضررمون شکست سقف بازه 50 دوره در نظر بگیریم میشه این نقطه، و حد سودمون هم اولین سطح نقدینگی داخلی که میشه یک کف اصلی. تا حالا ما کف اصلی رو به عنوان تارگت در نظر نمی گرفتیم. اینجا در جلسه نقدینگی که دید ما خیلی کاملتر و دقیقتر میشه، این کف اصلی که نقدینگی داخلی است رو به عنوان تارگت در نظر میگیریم، چون هرچی باشه اینجا نقدینگی داخلی داریم. ممکنه قیمت بیاد واکنش نشون بده به این نقدینگی داخلی. درسته اعتبار کف اصلی به عنوان نقدینگی داخلی از کف معتبر پایین تره،
ولی نقدینگی داریم اینجا، ممکنه بیاد به این نقدینگی واکنش نشون بده. در نتیجه در تارگت گذاری میای نقدینگی داخلی رو به عنوان اولین تارگت در نظر میگیریم. اون نقدینگی داخلی میتونه یک سطح معتبر باشه یا میتونه یک سطح اصلی، سقف و کف اصلی باشه. اینجا نقدینگی داخلیمون یک کف اصلی است. ما هر کف اصلی رو به عنوان نقدینگی داخلی در نظر نمیگیریم. کف و سقف‌های اصلی به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم که در مجاورت ابر کومه کوچک تشکیل شده باشن. این خود ابر کومه کوچک داره به ما میگه آقا در کنار من حالا ممکنه یک کف اینجا اصلی باشه یا معتبر، که اینجا یک کف اصلی هستش، یک نقدینگی هستش. چرا؟ چون یک ابر کومه کوچک تشکیل شده. خود ابر تارگت نیست، سقف و کفایی که در مجاورت ابرم به عنوان نقدینگی در نظر میگیریم. اینو اشتباه در نظر نگیرید، نکته بسیار مهمی هستش. خب اینجا وارد نمیشدیم چون ریوارد خوبی نداشت. در واقع در تایم 1 دقیقه چون بازه حد سود و حد ضرر ما کوتاه هستش، مجازیم با ریوارد 1 وارد بشیم. ولی مثلا در تایم بالاتر این اجازه رو نداریم. مثلا در تایم 1 ساعته ما باید با ریوارد حداقل 2 وارد معامله بشیم، چون بازه حد سود و حد ضرر ما در تایم 1 ساعته بزرگتر از بازه حد سود و حد ضرر ما در تایم های پایین تر هستش. اینجا چون ریوارد خوبی نداشتیم و یک ریوارد زیر 1 بود، اجازه نداشتیم وارد بشیم. باید صبر میکردیم موقعیت ورود مناسب. خب حرکت تنکانسن ما چرخش صعودی داره. وقتی تنکانسن ما چرخش صعودی داره، انتظار داریم که کراس صعودی تشکیل بشه. اشاره شد در جلسه گذشته دیگه. وقتی تنکانسن چرخش معتبر داره، احتمال زیاد که در اون جهت چرخش تنکانسن ما کراس داشته باشیم زیاده. خب چرخش صعودی معتبر داره تنکانسن، در ادامه کراس صعودی تنکانسن اشکی جونسن و شروع حرکت اصلاحی اینجا آغاز شده خلاف جهت ساختار نزولی و پایان حرکت اصلاحی ما میشه با تایید کراس نزولی تنکانسن اشکی جونسن که میشه پایان حرکت اصلاحی ما. و همونطور که مشاهده میکنید اینجا که کراس ما نزولی میشه، ساختار ما هم که نزولی هست، اینجا مجاز بودیم که وارد معامله فروش بشیم. استاپ ضرر ما میشه شکست سقف بازه 50 دوره و تارگت ما میشه اولین سطح نقدینگی یا که میشه این کف اصلی ما. و مشاهده میکنید که یک ریوارد قابل قبول بالاتر از 1 داریم. و اگر ما اینجا در واقع مدیریت سرمایه رو رعایت میکردیم و به اصطلاح معروف ریسک فری انجام میدادیم، که حالا این اصطلاح رو من در جلسه 9 که بحث مدیریت سرمایه رو مفصل توضیح خواهم داد بیشتر اشاره خواهم کرد که مثلا مدیریت سرمایه، مدیریت ریسک و حالا بحث‌های ریسک فری به چه صورت هستش اونجا بیشتر توضیح خواهیم داد. ولی خب اینجا به صورت خلاصه بخوایم بگیم که ما وقتی در تایم پایین وارد معامله میشیم، مثلا تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه، ما اینجا خب باید در ریوارد های 1 ریسک فری انجام بدیم. حالا این تایم 15 دقیقه هستش و نمیشه بگیم یه تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه تایم اسکلپ هستش و حالا نیازی هم نبود که در ریوارد 1 ما ریسک فری انجام بدیم. ولی در تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه که در ادامه خواهیم گفت، یک مثالی از 1 دقیقه و 5 دقیقه خواهیم داشت، خواهیم گفت که حتما باید در ریوارد 1 ریسک فری انجام بدیم. ریسک فری یعنی اینکه در ریوارد 1 بیایم که حد ضرری که اینجا قرار داریم اون بیایم بزنیم تو نقطه ورودمون. ریسک فری یعنی این، خیلی راحته. ریسک فری یعنی که وقتی به حالا در تایم پایین 1 دقیقه 5 دقیقه به ریوارد 1 میرسیم، یعنی حداقل بر ریوارد 1 رو داشته باشیم و نه زیر ریوارد 1. باید حد ضررمون رو بیاریم بذاریم به نقطه ورود انتقال بدیم. به این میگن ریسک فری کردن. یا تدارمای بالاتر مثلا 1 ساعته که ما با ریوارد 2 حداقل مجاز به ورود به معامله هستیم. وقتی که ریوارد 2 رو به ما میده، یه معامله بیشتر از حتی ریوارد 2 معامله داره، وقتی ریوارد 2 رو به ما میده باید بیایم ریسک فری کنیم، یعنی حد ضررمون رو بیایم بذاریم نقطه ورودمون که اگر معامله برگشت و حالا حد ضرر ما فرار شد، حد ضرر ما در ضرر فعال نشه و اون معامله بدون ضرر و بدون سود بسته بشه. تعریف ریسک فری در واقع یعنی این، یعنی انتقال حد ضرر به نقطه ورود وقتی که در ریوارد مناسبی قرار گرفتیم. خب ما
اینجا از با تایم 1 ساعته و 15 دقیقه دیدگاه مولتی تایم اومدیم، در واقع نقدینگی رو بررسی کردیم و یک مثال از نقطه ورود هم گفتیم. در اسلاید بعدی ما میایم از دیدگاه مولتی تایم با تایم پایین‌تر 1 دقیقه و 5 دقیقه رو بررسی خواهیم کرد. خب ما اینجا تایم بالامون تایم 5 دقیقه هستش و تایم پایینمون تایم 1 دقیقه خواهد بود. خب همونطور که مشاهده می‌کنید در ابتدا در تایم بالا ساختار ما نزولی هستش. ساختار ما در ابتدا ساختار ما نزولی هستش و در تایم پایین هم همونطور که مشاهده می‌کنید ساختار ما نزولی بوده، ولی با شکست سقف بازه 52 دوره پایین‌ترین کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. این کف به عنوان یک کف معتبر و نقدینگی داخلی در نظر گرفته میشه. در ابتدا به عنوان نقدینگی داخلیه. اگر در یک تام بالاتر هم که این نقطه میشه، این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته بشه، در واقع این کف به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه. خب این کف معتبر میشه، ساختار ما صعودی میشه و همونطور که مشاهده میکنید در این نقطه در تایم بالام ساختار ما صعودی میشه. یعنی ما تو این فاصله اجازه نداشتیم وارد معامله خرید بشیم. چرا؟ چون ساختار ما تا اینجا تو تایم 5 دقیقه که میشه تایم بالا ما نزولی بوده. پس ما تو این فاصله اجازه نداشتیم وارد معامله فروش بشیم. هرچند ساختار ما در تایم 1 دقیقه صعودی شده ولی ساختار در تایم بالا ساختار ما چون نزولی بوده. اگر وارد معامله میشدیم ممکن بود این حرکت برگرده و ادامه ساختار نزولی بشه و استاپ ضرر ما به راحتی فعال بشه. پس در این نقطه ساختار ما تو تایم بالا صعودی شده، میشه دقیقاً معادلش میشه تو تایم پایین میشه این نقطه. اینجا ما مجاز بودیم وارد معامله خرید بشیم چون ساختار ما صعودیه، در تایم بالا ساختار صعودیه. کراس تنکانسن نزدیک جونسن هم در تایم بالا صعودیه در جهت ساختاره و اینجا کراس تنکانسن نزدیک جونسن هم در جهت ساختار و صعودی هستش. در این نقطه اگه وارد میشدیم استاپ ضررمون اینجا میذاشتیم، چون از گذشته چارت ما اینجا سطوح معتبر رو نداریم. فرض کنیم حالا اینجا بوده، یک تارگتی داشتیم از گذشته چارت توی نقطه بوده، اگرم اینجا رو در نظر میگرفتیم ریوارد ما تقریبا ریوارد مناسبی بود دیگه، ریواردمون بزرگتر از 1 بود. ما در تایم اسکلپ 1 دقیقه و 5 دقیقه ریوارد 1 رو مجاز میدونیم برای ورود. چرا؟ چون بازه حد سود و حد ضرر ما کوچکه و ما اگر بخوایم با ریواردهای بالاتر وارد بشیم ممکنه خیلی از موقعیت‌های موفق ورود معاملاتی رو از دست بدیم. پس در تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه چون بازه حد سود و حد ضرر ما کوتاه هستش میتونیم با ریوارد 1 وارد بشیم، ولی باید مدیریت سرمایه رو رعایت کنیم. یعنی وقتی که در تایم 1 دقیقه ما اینجا وارد شدیم و استاپ ضررمون اینجا شد، حالا بر فرض مثال و تارگت ما این نقطه قرار گرفت، یک ریوارد حالا بزرگتر از 1 هم هستش، باید بیایم در ریوارد 1 ریسک انجام بدیم دیگه. اینجا تو این نقطه که اینجا که اگه وارد می‌شدیم خب یه مقدار پول بک میزد، ما تو این نقطه که ریوارد 1 رو میداد حدوداً میتونستیم ریسک انجام بدیم و استاپ اون رو بریم نقطه ورود که میرفت اگر تارگت رو اینجا در نظر میگرفتیم میرفت تارگت ما رو میزد. پس نکته خیلی مهمیه که در تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه که تایم اسکلپ هستش، ما همچنان که با ریوارد 1 مجازیم وارد معامله بشیم باید در ریوارد 1 هم ریسک انجام بدیم، یعنی استاپ ضررمون رو یا حد ضررمون رو بریم نقطه ورودمون بذاریم که اگر قیمت برگشت ما استاپ ضررمون بدون ضرر در واقع فعال بشه، نه سود نه ضرر، اون معامله رو نه سود کرده باشیم نه ضرر، که برآیند کلی معاملات ما باعث میشه اینجا وقتی مدیریت سرمایه رو تو ریسک انجام بدیم برآیند کلی معاملات ما میشه مثبت. درسته شاید وین ریت معاملات ما یه ذره بیاد پایین‌تر دیگه. حتی اینا نکته هم بگم، شما وقتی که ریسک انجام میدی و حد ضرر شما در نقطه ورود شما فعال میشه، اصلا اون معامله نباید به عنوان وین ریسک در نظر بگیری، چون در واقع نه سود کردی نه ضرر کردی. موقعی شما میتونی یک معامله رو به عنوان سود یا ضرر وین ریت حساب کنی که اون معامله یا سود کرده باشه یا ضرر دیگه، یا حد ضرر شما فعال شده باشه تو ضرر یا سود کرده باشی. وقتی که نه سود کرده باشی نه ضرر، در واقع اون معامله رو ما خنثی در نظر میگیریم و به عنوان
وینریت در نظر نمیگیریم. اینجا اهمیت ریسک ویری کردن در ریوارد 1 در تایم 1 دقیقه و همچنین حالا در ادامه اگر نقطه ورود ما 5 دقیقه باشه همینطور، اینجا اهمیتش خیلی بیشتر مشخص میشه. خب در ادامه مشاهده میکنیم که وقتی که ساختار تایم 5 دقیقه صعودی میشه، این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. اینجا بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته میشه. اینجا شکست سقف 50 دوره انجام نمیشه چون این کندل شکسته نشده. اگه اینجا بگیم، اینجا نکن با چرخش صعودی اسپن بی همزمان بر روی نمودار قیمت سقف بازه 50 بعد شکسته میشه. پس این چرخش اونجا چرخش معتبر اسپن بی. در نتیجه از این نقطه‌ای که شکست سقف بازه 50 انجام میشه یا تایید میشه، اگر یک بازه 50 به سمت عقب بریم، پایین ترین کفش به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. این کف در تایم 5 دقیقه میشه تایم بالا به عنوان کف معتبر و نقدینگی داخلی در نظر گرفته شد در ابتدا، ولی چون این کف در یک تایم بالاتر هم معتبر شده، تو تایم 1 دقیقه به عنوان نقدینگی خارجی در نظر میگیریم. پس در تایم 1 دقیقه میشه نقدینگی خارجی، در تایم 5 دقیقه میشه نقدینگی داخلی، چون نمیدونیم این روند صعودی آیا یک روند صعودی جزئی و کوچکه یا یک روند کلی و بزرگ ادامه داره. موقعی مطمئن میشیم که اینم در یک تایم بالاترش میشه تایم 15 دقیقه این کف هم بشه کف معتبر. اون موقع میتونیم تایید کنیم که آقا این روند صعودی یک روند صعودی بزرگ و کلی هستش. پس در ابتدا هر تغییر ساختار و روندی، حالا مثلا در ایچیموکو رو به عنوان یک تغییر ساختار جزئی و کوچیک و نقدینگی داخلی در نظر میگیریم. وقتی در یک تایم بالاتر هم اون سقف و کف معتبر شد، اونو به عنوان نقدینگی خارجی در نظر خواهیم گرفت. خب اینجا در ادامه در تایم پایین با شکست پایین ترین کف بازه 50 دوره این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و در ابتدا به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم، چون نمیدونیم که آقا این تغییر روند نزولی یک تغییر روند نزولی کلی و بزرگه یا یک تغییر روند نزولی جزئی و کوچیکه. موقعی مطمئن میشیم که در یک تایم بالاتر هم به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب اینجا با شکست سقف بازه 50 دوره این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و در ادامه یک تغییر روند صعودی جزئی داریم در واقع. و در ادامه وقتی این کف بازه 52 دوره به عنوان کف معتبر با تین کانستنت شکسته میشه، در واقع بی‌اعتبار میشه این کف و این سقف به عنوان سقف معتبر و نقدینگی داخلی در نظر میگیریم. همین کف نقدینگی داخلیه حالا که شکسته شده، همین سقف حتی این سقف هم فعلا نقدینگی داخلیه، چون در یک تایم بالاتر هم بررسی نکردیم که این سقف معتبر شده یا نشده. پس این سقف نقدینگی داخلیه، این سقف هم نقدینگی داخلی هستش، اعتبارشون تا اینجا با هم برابره. در ادامه وقتی که این کف شکسته میشه، این سقف معتبر تشکیل میشه و مشاهده میکنیم که اینجا ما یک کف اصلی تشکیل میشه. چرا؟ چون این سقف معتبر شکسته نمیشه و واکنش قیمت به این نقدینگی داخلی هم قابل توجهه. قیمت میاد یک واکنش میده، حتما نباید پول بک دقیق بزنه، همون که پول بک ناقص هم بزنه یعنی واکنش نشون داده. اینجا ما این نقدینگی داخلی داشتیم، قیمت بهش واکنش نشون داد و در ادامه خود این سقف هم به عنوان نقدینگی داخلی در نظر گرفته میشه، ولی نه از جنس سطوح معتبر، از جنس سقف اصلی. چرا؟ چون اینجا ما یک ابر کومو کوچک تشکیل شده و این ابر کومو کوچک برای ما نشان دهنده این است که آقا در جهت ساختار نزولی این سقف به عنوان نقدینگی داخلی و سقف اصلی در نظر گرفته میشه. اشاره کردیم دیگه در ساختار نزولی برای ما سقف ها اعتبار دارن، سقف ها میشن معتبر و نقدینگی داخلی. در ساختار صعودی برای ما کف ها اعتبار دارن، کف ها میشن معتبر و نقدینگی داخلی یا کف اصلی. خب اینجا ساختار ما نزولی هستش، در نتیجه این کف اصلی برای ما اعتبار داره، این کف اصلی برای ما اعتبار نداره چون ساختار ما نزولی هستش. نکته خیلی مهمیه، در ساختار نزولی سقف اصلی اعتبار داره میشه نقدینگی داخلی، این کف اصلی برای ما چون ساختار نزولی اعتبار نداره. بله اگر ساختار ما صعودی میشد این کف برای ما میشد کف
حالا معتبر، ولی ساختار ما صعودی نشده، ساختار ما همچنان نزولیه و در ساختار نزولی سقف‌ها اعتبار دارن. این سقف‌ها تبدیل به سقف معتبر و نقنه‌ای خارجی یا نقنه‌ای داخلی میشن. اینجا این سقف چون ما تغییر ساختار صعودی نداشتیم به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. چرا این سقف اصلی در نظر گرفتیم بقیه سقف‌ها رو نظر نگرفتیم؟ علتش اینه که در مجاورت این سقف اصلی یک ابر کومو کوچک و جزئی تشکیل شده. این نشون میده، دلالت میکنه، اثبات میکنه که آقا در این سقف اصلی ما این نقنگی داخلی داریم. شما اگر بیاید از جایی که کی جونسن چرخش نزولی داشته یک بازه 26 دوره به سمت عقب بریم، سقف بازه 26 دوره به عنوان سقف اصلی نظر گرفته میشه. تشخیص سقف اصلی رو گفتم و این ابر در واقع برای ما نشان دهنده اینه که در این سقف ما نقنگی داریم، ولی از جنس سقف اصلیه، سقف معتبر نیست. اعتبارش از این سقف معتبر که نقنه داخلی پایین‌تره، از اینا پایین‌تره، اعتبارش پایین‌تره. خب در ادامه مشاهده می‌کنیم که اینجا ساختار ما در تایم بالا چی شده؟ نزولی شده. یعنی ما تا اینجا اجازه نداشتیم وارد معامله فروش باشیم در تایم پایین. چرا؟ چون در تایم بالا ساختار ما از اینجا تا اینجا صعودی بود. از این نقطه به بعد که در واقع اسپن چرخش معتبر داشته، اینجا شیبش تغییر کرده، همزمان بر روی نمودار قیمت هم کف بازه 52 شکسته شده، سقف بازه 52 دوره به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه، خودش میشه نقنگی داخلی. اینجا چون در یک تان بالاتر هم این سقف معتبر شده، این سقف دیگه میشه نقنگی خارجی. اینجا اعتبار این سقف معتبر از این سقف معتبر میره بالاتر، چون این سقف معتبر میشه نقنگی داخلی، این سقف معتبر چون در یک تایم بالاتر هم معتبر شده به عنوان نقنگی خارجی در نظر میگیریم. ولی در تایم بالا ما نمیدونیم این تغییر روند نزولی کوچک و جزئیه یا میشه تغییر روند بزرگ کلی. موقعی متوجه میشیم که در یک تایم بالاتر میشه تایم 15 دقیقه هم این سقف معتبر بشه، اون وقت این میشه نقنگی خارجی. اینجا فعلا به عنوان نقنگی داخلی در نظر میگیریم، ولی در تایم پایین‌ترش هم چون این سقف در تایم بالا معتبر شده نسبت به این سقف که در تایم پایینه، این سقف در تایم پایین میشه نقنگی خارجی و اعتبارش از این سقف که نقنگی داخلی هستش بالاتر هستش. اینجا اعتبار سنجی کردیم، سطوح معتبر رو نسبت به هم اعتبار سنجی کردیم. وقتی یک سقفی به عنوان نقنگی خارجی در نظر گرفته میشه، یعنی حجم سفارشات مصرف نشده بسیار بیشتری در اون سطح قرار میگیره نسبت به سطوح نقنگی داخلی. حالا این نقنگی داخلی و خارجی از دیدگاه پراتکشن ممکنه به سختی تشخیص میدادیم. مثلا نقنگی داخلی رو حالا به عنوان حالا گپ مخفی میگفتن، یه سری اصطلاحات در پراتکشن میگفتن، ولی در کل همه اینا خلاصش میشه نقنگی داخلی، همه زیر مجموعه نقنگی داخلی قرار میگیرن. اون گپ مخفی و این اصطلاحات اینا. نقنگی خارجی میشه سطوح معتبر، نقنگی داخلی میشه در واقع سطوح معتبری که در یک تان بالاتر معتبر نشدن و یا سقف کف‌های اصلی که در مجاورت ابر کومو قرار گرفتن. خب در ادامه اینجا ساختار تایم بالای نزولی میشه، ساختار تایم بالا ما نزولی شده و ما اینجا دیگه مجازیم وارد معامله فروش بشیم. تا اینجا مجاز نبودیم چون ساختار ما تایم بالا که مشاهده میکنید چی بوده؟ صعودی بوده. از این نقطه اجازه داریم هم ساختار ما نزولیه، هم کراس تنگانسن از کی جونسن تو این نقطه نزولی هستش در جهت ساختار موافق ساختار هستش. اینجا هم همینطور، اینجا هم ساختار نزولی شده، هم کراس تنگانسن از کی جونسن نزولی هستش در تایم پایینم. این تاییدیه ساختار و کراس تنگانسن از کی جونسن باید در هر دو تایم بالا و پایین تایید بشه. در تایم بالا که خیلی مهمه چون جهت ساختار اصلی مشخص میشه، در تایم پایینم که باید در جهت ساختار اصلی با تاییدیه وارد بشیم دیگه. خب اینجا اگه وارد میشدیم استاپ ضررمون شکست سقف بازه 52 قرار میدادیم و تارگتمون هم میشد اولین کف معتبر یا نقنی خارجی میشه. در واقع میشه اولین کف معتبر که عنوان نقنی خارجی در نظر میگیریم دیگه. اینجا اگه دقت کنید با این حرکت تنکانسن هر چقدر سطوح معتبری که از گذشته چارت بوده پاک شده. ببین اینجا حرکت تنکانسن تمام سطوح معتبری که حالا
از گذشته چارت تو این فاصله، تو این بازه بوده، همه رو مصرف کرده، بی‌اعتبار کرده، پاک کرده همه رو. پس حرکت تنکانسن تو یک روند برای ما خیلی مهمه، چون هر چقدر سطوح معتبری که از گذشته چارت هستش اونا رو بی‌اعتبار میکنه، مصرف میکنه و پاک میکنه و ما دیگه اونا رو در نظر نخواهیم گرفت. خب اینجا ریواردمون ریوارد مناسبی است. در تایم یک دیگه اگر ما اینجا در ریوارد یک ریکس فری انجام میدادیم، یعنی حد ضررمون رو میاریم تو نقطه ورودمون، مشکلی نبود، چون میرفت تارگت ما رو میزد و این معامله به عنوان یک معامله موفق در نظر گرفته خواهد شد. خب امیدوارم تا اینجای آموزش جلسه 8 براتون مفید واقع شده باشه. برای اینکه توضیحات این جلسه که بسیار جلسه مهمی هستش و در واقع دیدگاه ما رو نسبت به ایچیموکو و معامله‌گری با سبک سطوح معتبر خیلی کاملتر و دقیقتر میکنه و در واقع این جلسه 8 اوج بخوام بگم ایچیموکو هستش و اوج سبک سطوح معتبر هستش. برای اینکه مفهوم این جلسه کاملتر درک بشه، ما بر روی نمودار واقعی قیمت هم تقریبا چندین موقعیت معاملاتی رو به صورت بک تست بر روی نمودار طلا با هم بررسی خواهیم کرد که در واقع این جلسه‌مون به جلسه کامل و مفید تبدیل بشه. با من همراه باشید. نمودار معاملاتی طلا رو مشاهده می‌کنید. قصد داریم که بر روی نمودار موقعیت‌های معاملاتی رو بر اساس سبک سطوح معتبر ایچیموکو با هم بررسی کنیم و در انتها وینلیت معاملات رو با هم بررسی داشته باشیم. خب در تایم 5 دقیقه اگر این تایم رو به عنوان تایم ساختار تایم بالا در نظر بگیریم، باید در ابتدا ساختار و سطوح معتبر اصلی رو مشخص کنیم و در ادامه برای نقطه ورود دقیق‌تر و بهینه‌تر در یک تایم پایین‌تر که تایم 1 دقیقه میشه و نقطه ورود ما میشه در اون تایم میایم و سطوح معتبر رو اونجا مشخص میکنیم به عنوان سطوح معتبر فرعی و نقطه ورود و حد ضرر و حد سود رو در تایم پایین 1 دقیقه مشخص میکنیم که ورود ما دقیق‌تر و بهینه‌تر باشه. خب در تایم 5 دقیقه که تایم بالا در نظر گرفتیم، ابتدا ساختار رو مشخص می‌کنیم که ساختار نزولیه و سطوح معتبر اصلی رو در تایم بالا مشخص می‌کنیم. خب همونطور که مشاهده می‌کنید این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. این کف معتبر بوده ولی چون تنکانسن عبور کرده ازش در واقع بی‌اعتبار شده و در نظر نمی‌گیریم. خیلی هم نیاز نیست به گذشته چارت بریم. خب این بالاتر هم ما یک سقف معتبر داریم که از قبل در نظر گرفتیم این سقف رو و همچنین این قسمت هم خب تا اینجایی که تنکانسن اومده در واقع هر چقدر اینجا سطوح معتبر بوده، این سطوح معتبر رو مصرف کرده و بی‌اعتبار کرده و در واقع اینجا هر چقدر کف‌های معتبر یا سقف‌های معتبر بوده با حرکت تنکانسن بی‌اعتبار شده و مصرف شده. ما اگر اینجا هم بخوایم این کف رو در نظر بگیریم باز عبور میکنه تنکانسنش و مصرف شده و بی‌اعتبار شده و میایم پایینتر و این کف رو به عنوان کف معتبر در نظر میگیریم و یک کف پایینتر هم به عنوان کف معتبر در نظر میگیریم. کافیه، زیاد نیست به گذشته چارت بریم. چرا؟ چون که ما در تایم پایین 1 دقیقه و 5 دقیقه میخوایم وارد معامله بشیم و بازه ورود و خروج ما در تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه کوتاهه. بازه حد ضرر و حد سود ما کوتاهه و نیاز نیست خیلی به گذشته چارت بریم و سطوح معتبر از گذشته خیلی دور چارت مشخص کنیم. در حد 1-2 روند یا 3 روند قبل به نظرم کافیه که سطوح معتبر مشخص کنیم. خب برای ورود دقیق‌تر و بهینه‌تر باید تایم پایین بریم و سطوح معتبر رو در تایم پایینم مشخص کنیم و در تایم پایین که میشه تایم ورود ما باید در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله بشیم. خب تایم پایین ما تایم
1 دقیقه هستش اینجا. همونطور که مشاهده میکنید این سقف چون در تایم بالا هم معتبر شده به عنوان یک نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه. همونطور که اشاره شد وقتی که سقف و کفی، حالا اینجا سقف معتبر در تایم پایین معتبر میشه، در ابتدا به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم، انتظار تغییر روند جزئی و کوچک ازش داریم، ولی وقتی در یک تایم بالاتر هم این سقف معتبر میشه انتظار نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه، چون انتظار یک تغییر روند یا روند کلی‌تر و بزرگتر داریم. اینجا مشاهده میکنیم که وقتی که این سقف در یک تایم بالاتر هم در واقع معتبر شده، شاهد یک روند نزولی کلی‌تر و بزرگتر هستیم. خب در ادامه این کف معتبر میشه، ولی خب با عبور تنکانسن در واقع بی‌اعتبار میشه، ولی این سقف رو به عنوان سقف معتبر در تایم 1 دقیقه به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم. رنگش هم متمایز میکنیم که مشخص بشه این سطوح معتبر تایم پایین و بالا از هم دیگه. پس این سقف معتبر نقدینگی داخلی هستش، چرا که در تایم پایین معتبر شده و در تایم بالا این سقف معتبر نشده، این سقف معتبر شده. پس اینو به عنوان نقدینگی خارجی در نظر میگیریم و اینو به عنوان نقدینگی داخلی. اینطوری اعتبار سطوح معتبر رو از هم دیگه مشخص میکنیم و تفکیک میکنیم اعتبار سطوح معتبر رو با هم. خب همونطور که مشاهده میکنید به خاطر حرکت تنکانسن این سقف و کف‌های معتبری که از گذشته چارت تشکیل شدن اینا بی اعتبار میشن. نیازی هم نیست زیاد به گذشته چارت بریم، چون ما اینجا از تایم بالای کف معتبر داریم. به سمت جلو حرکت میکنیم تا در واقع سطوحی که در تایم پایین تشکیل میشن رو با هم بررسی کنیم. خب همونطور که مشاهده میکنید با چرخش صعودی اسپن بی و شکست سقف بازه 50 دوره این کف برای ما به عنوان یک کف معتبر در نظر گرفته میشه به عنوان نقدینگی داخلی، چرا که در یک تایم بالاتر هم این کف معتبر نشده. ما اگر یک تایم بالاتر بریم بررسی میکنیم که اصلا تغییر ساختار انجام نشده به صورتی که این کف برای ما کف معتبر بشه. هر وقت این کف برای ما به عنوان کف معتبر در تایم 5 دقیقه یا تایم بالا در نظر گرفته شد، در تایم پایین به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه. اینجا پس در ابتدا به عنوان نقدینگی داخلیه، چون در ابتدا انتظار داریم یه تغییر روند جزئی و کوچک انجام بشه، ولی وقتی در یک تایم بالاتر هم این کف معتبر میشه انتظار یه تغییر روند کلی‌تر و بزرگتر رو داریم. خب مشاهده میکنیم که مجدد روند نزولی میشه، این سقف معتبر میشه و قیمت به این نقدینگی داخلی واکنش نشون میده و مجدد روند ما صعودی میشه. جفت این سقف و کف‌ها نقدینگی داخلی هستند، چون اولا که تغییر روند جزئی و کوچک ایجاد شده و دوم اینکه در یک تایم بالاتر هم این سقف و کف‌ها هنوز معتبر نشدن که ما نقدینگی خارجی در نظر بگیریم. خب در ادامه با عبور تنکانسن از این سقف بی اعتبار میشه، در نظرش نمیگیریم، در حقیقت پاک میشه این سقف و اینجا اگه تایم بالا رو در نظر بگیریم ببینیم روند ما در تایم بالا صعودی شده یا نه. می‌بینین روند ما همچنان در تایم بالا نزولی هستش. خب در تایم پایین اجازه نداریم وارد معامله خرید بشیم، چون تایم بالا ما هنوز روند ما چیه؟ نزولیه. ما در حالت مولتی تایم فقط باید در روند تایم بالا یا در ساختار تایم بالا، در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله بشیم. خب در ادامه مشاهده می‌کنیم که روند ما در تایم پایین یا 1 دقیقه صعودی هستش و وقتی به تایم بالاتر هم میریم همچنان روند ما نزولی هستش، هنوز روند ما صعودی نشده در تایم بالا. خب به سمت جلوی نمودار حرکت میکنیم. اینجا ساختار ما در تایم در واقع 1 دقیقه یا تایم پایین ساختار ما نزولی میشه با چرخش نزولی معتبر اسپن بی در این نقطه. این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و به عنوان نقدینگی
داخلی در نظر گرفته میشه. خب اینجا میریم تایم بالام آیا اینجا مجازیم وارد معامله بشیم، بعد صبر کنیم که یک کراس نزولی واضح ببینیم، چون ممکنه این کراس نزولی نشه و خب روند تایم بالام صعودی بشه. پس صبر میکنیم که اینجا یک کراس واضح در تایم بالا ببینیم. به سمت جلو حرکت میکنیم، به سمت جلوی نمودار حرکت میکنیم. خب اینجا میریم تایم بالا رو بررسی میکنیم. بله حالا کراس نزولیمون انجام شده اینجا و اینجا مجاز بودیم. حالا با این کراس نزولی که در تایم بالا انجام شده دیگه مجاز بودیم که وارد در واقع موقعیت بشیم، یعنی اینجا میشد در واقع. حالا اگه بخوایم دقیقش رو بررسی کنیم کجا کراس نزولی انجام شده در تایم بالا، در این نقطه مشاهده میکنید دیگه، در این نقطه ما کراس نزولیمون تایید شده دیگه. حالا اینو همین رو بیایم در تایم پایین بررسی کنیم، میشه این نقطه ما اینجا اجازه داشتیم وارد در واقع موقعیت فروش بشیم، چون هم ساختار هم کراسمون در تایم پایین هم در تایم بالا نزولی هستش. اینجا موقعیت فروش ما بعد از این کراس نزولی در پولبک به کی جونسن هم ورود حالا بین‌تر داشتیم. اینجا اگر وارد می شدیم استاپمون و شکست سقف بازه 50 دلار اینجا حدوداً میشه اگه در نظر می گرفتیم. تارگتمون هم میشد اولین کف معتبر ما به عنوان تارگت در نظر گرفته میشد. خب همونطور که مشاهده میکنید در تایم 1 دقیقه ما باید مدیریت سهام‌ها رو رعایت کنیم. همونطور که مجاز هستیم در تایم 1 دقیقه یا 5 دقیقه تایم اسکلپ با ریوارد 1 وارد معامله بشیم، باید در ریوارد 1 هم ما ریسک‌فری انجام بدیم. حالا اینجا حدوداً اگه بخوایم در نظر بگیریم اینجا میشه ریوارد 1 ما، اینجا بعد ریسک‌فری انجام بدیم. ریسک‌فری هم حالا همونطور که توضیح دادیم یعنی که حد ضررمون رو که اینجا قرار دادیم بیایم بعد نقطه ورود بذاریم که اگر قیمت برگشت و حد ضرر ما فعال شد، حد ضرر ما در ضرر فعال نشه و این معامله برای ما نه سود باشه نه ضرر، که این باعث بشه که برآیند کلی معاملات ما مثبت میشه، بهتر میشه. این مدیریت سرمایه در تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه خیلی مهمه که حالا در جلسه نهم ما بیشتر دربارش با صحبت خواهیم کرد. ما اگه اینجا ریسک‌فری انجام میدادیم تارگت ما ببینیم زده میشد یا نه. بله تارگت ما اینجا زده میشد و ما اینو به عنوان یک مورد موفق معاملاتی میتونستیم در نظر بگیریم. این مورد رو به عنوان یک مورد موفق معاملاتی در نظر میگرفتیم. اینجا یک مورد موفق معاملاتی بود چون تارگت ما زده شد. حتی اگر ریسک‌فری هم میکردیم این نقطه ورود ما به عنوان حد ضرر در نظر گرفته نمیشد، فعال نمیشد. خب پس اینجا علامت میزنیم این مورد رو به عنوان یک مورد موفق. خب در ادامه میام بررسی میکنیم الان ساختار تایم بالای ما نزولیه، ساختار تایم پایین ما نزولیه. خب اینجا با یک چرخش صعودی تنکانسن داشتیم و بعد یک کراس نزولی داشتیم. ببین کراس تنکانسن از کی جونسن همونطور که برای ما شروع و انتهای یا پایان اصلاح رو مشخص میکنه، برای ما نقطه ورود مجدد رو مشخص میکنه. یعنی هر چقدر نقطه ورودمون به کراس تنکانسن از کی جونسن نزدیکتر باشه در واقع ریوارد معاملات ما بهتره، چون ما هر موقع با کراس تنکانسن از کی جونسن یعنی نزدیک کراس تنکانسن از کی جونسن وارد معامله بشیم مشاهده میکنیم که وینوت بهتری هم خواهیم داشتش. ولی خب همیشه اینطوری نیستش که دقیقاً ما با کراس تنکانسن از کی جونسن موقعیت بار ما ایجاد بشه. ممکنه حالا یه مقداری هم از کراس عبور کنیم، ولی خب در واقع کراس تنکانسن از کی جونسن برای ما موقعیت ورود مجدده. خب اینجا آیا میتونستیم وارد بشیم؟ اینجا ورود مجدد بیایم با هم بررسی کنیم. خب ما اگه اینجا وارد میشدیم در واقع حد ضررمون رو کجا قرار میدادیم؟ حد ضررمون حدودا اینجا میافتاد، اون بالا میافتاد، میشد این سقف.
شکست سقف بازه 52 داره. تارگتمون هم میشد اینجا. بیایم بررسی کنیم آیا اگر وارد میشدیم اینجا ورود مناسبی بود یا نه. همونطور که مشاهده میکنید من تارگتمون میشد اینجا و استاپمون هم میشد اینجا. خب اینو بررسی میکنیم زیر یک دیگه، حالا زیاد جالب نبود. اگر بالای یک بود یا یک بود وارد میشدیم دیگه. دقیقاً زیر یک دیگه. حالا وارد نشیم اینو اصلا موقعیت بهتره، چون اصلا ریوارد زیر یکه. گفتیم ریوارد مجاز در تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه یک ریوارد یک و به بالاتره دیگه. زیر ریوارد یک نمیتونستیم وارد بشیم، پس این موقعیت حذف میشد. خب همچنان یک موقعیت ورود موفق داشتیم، به سمت جلو حرکت میکنیم و با هم ورودهای بعدی رو بررسی میکنیم. خب اینجا این کف معتبر با تنکانسن شکسته میشه و ما در واقع اونو در نظر دیگه نمیگیریم، چون اعتبارش مصرف شده و اون سفارشاتی که در این کف بود استفاده میشه. خب ساختار ما نزولیه. اینجا این کف شکسته شده، ساختار ما نزولی بود. اینجا اگه می‌خواستیم وارد بشیم باز ریوارد مناسبی نداشت، چون حد ضررمون اگه شکست بازه 52 اینجا میشد، حد سودمون هم اولین تارگت در واقع کف معتبر میشد، ریوارد جالبی نداشت و زیر یک بود، برای اینا نمیتونستیم وارد بشیم. خب اینجا میدونیم که الان ساختار تایم بالا نزولیه دیگه، مشخصه دیگه. در ادامه خب این ببین اینجا این کف معتبر، این نکته خیلی مهم، این کف معتبر با تنکانسن تایم 1 دقیقه شکسته شده، ولی این کف معتبر الان کف معتبر تایم 5 دقیقه است. ممکنه اول در تایم 1 دقیقه این کف از گذشته معتبر شده باشه، ولی در ادامه وقتی در یک تایم بالاتر معتبر میشه دیگه در واقع ما اونو به عنوان کف معتبر تایم بالا در نظر میگیریم. اینجا ممکنه شکسته شده باشه با تنکانسن، ولی در اصل باید شکست سطوح معتبر رو در تایم خودش بررسی کنیم. الان من اینجا بریم یک تایم بالاتر مشاهده میکنیم هنوز با تنکانسن شکسته نشده این کف معتبر، این هنوز شکسته نشده، برمیگرده. ببینیم روند به چه صورت میشه. این تنکانسن بالای کف معتبر واکنش نشون میده و قیمت رد کرده، ولی تنکانسن این کف معتبر رد نکرده. اینجا تایید شکست با تنکانسن بسیار با اعتبارتر و معتبرتر از تایید شکست با در واقع قیمت یا کندل خواهد بود. خب اینجا ساختار ما صعودی میشه. در تایم 1 دقیقه ساختار ما صعودی میشه. این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. به سمت جلو حرکت میکنیم و میریم تایم 5 دقیقه رو بررسی میکنیم. تایم 5 دقیقه ما صعودی شده؟ خیر، هنوز صعودی نشده، پس اینجا اجازه نداریم. با اینکه تایم 1 دقیقه ما صعودیه ولی اجازه نداریم در تایم وارد معامله بشیم، چون تایم بالاتر ما که میشه 5 دقیقه هنوز ساختار ما چیه؟ نزولیه. اگر ما وارد بشیم اینجا ممکنه برگرده قیمت به همین راحتی، واکنش نشون بده حالا به اسپن بینا که مانعهایی که جلو راه هستن اینجا و قیمت برگرده. پس بعد صبر کنیم که ساختار تایم بالای ما صعودی بشه در جهت ساختار تایم پایین بشه که ما اجازه داشته باشیم وارد معامله بشیم. اینجا باز هنوز ساختار ما در تایم بالا صعودی نشده. ببین عبور تنکانسن از اسپن بی تأییدی بر ساختار صعودی نیست. این مطالبی که حالا از گذشته به یاد داریم و حالا تکرار شده، کپی شده، اینا رو فراموش کنید. تایید ساختار صعودی در ایچیموکو فقط با چرخش معتبر اسپن، اگه میخواید دقیقش و منطقی و پراکسی رو بررسی کنی، وگرنه بگین اجزا خارج شدن از ابر از اسپن بی، نه دلیل نمیشه. خیلی موقع این اجزا خارج میشن، تنکانسن خارج میشه از اسپن بی، ولی ساختار صعودی میشه، برمیگرده قیمت. فراوان این مورد رو بر روی چارت بررسی میکنیم و مشاهده میکنیم. یا این حالتی که گفته میشه خب این کراسی که اینجا انجام شده هیچ دلیلی بر این نمیشه که این کراس منجر به تغییر ساختار بشه. خب اینجا رو مشاهده کنید. اینجا الان یک مثال خیلی خوبیه. اینجا ما کراس صعودی داشتیم در تایم بالا، ولی این کراس صعودی منجر به تغییر ساختار نشده، دوباره برگشته. حالا این
مطالبی که از گذشته گفته شده، تکرار شده، کپی شده، این کراس اگر قبلش تو 26 کندل کراس نباشه به عنوان مثلا تک کراس و اینا همش میشه احتمالات و شانس. بیایم با منطق پرایس اکشن ایچیموکو رو معامله گری کنیم، نه با احتمال و شانس. فراوان بر روی چارت مشاهده میکنیم که قبل از این کراس 26 کندل و بیشتر، خیلی بیشتر اصلا کراس نداشتیم، ولی خب تغییر ساختار هم نداشتیم. با اینا نمیشه تصمیم گرفت. فراوان بر روی چارت این نقض میشه که قبلش مثلا تا 26 کندل ما اگر کراس نداشته باشیم، این کراس ما کراس میشه تغییر روند. ما فقط در حالتی میتونیم کراس اصلاحی رو از کراس تغییر روند تشخیص بدیم. ما در ابتدا این نکته رو بگم، کراس ما کراس اصلاحیه، انتظار داریم یه اصلاح انجام بشه باش، نه تغییر روند. در ادامه که اسپن بی ما میچرخه، این کراس اصلاحی ما تبدیل به کراس تغییر روند میشه. ما غیر از این نمیتونیم تشخیص بدیم کراس کدوم کراس اصلاحیه، کدوم کراس تیکنسنسکی جونسن تغییر رونده، فقط با چرخش معتبر اسپن بی. این که بگی خب اینجا یه ابر ضخیم داریم، خیلی موقع ابر ضخیم بوده رد کرده، یا ابر نازک بوده رد میکنه راحت، نه به ابر نازک واکنش نشون برگشته. اصلا اینا مبنای به قول معروف مبنایی برای ورود به نقطه ورود نیست. اینا میشه بر اساس احتمالات و شانس. بیایم با منطق پرایس اکشن ایچیموکو رو یاد بگیریم، معامله گری کنیم. منطق پرایس اکشن میگه موقع این کراس اصلاحی تبدیل به کراس تغییر روند میشه که اسپن بی چرخش معتبر داشته باشه، نه با خروج اجزا تغییر روند تایید میشه، نه با کراس اصلاحی، نه با سویچ کومو. اینجا سویچ کومو داشته، با سویچ کومو هیچ وقت شما نباید بیاید تایید بگیری که این ساختار سودی شده. الان ما سویچ کومو داشتیم، ساختار ما سودی نشده چون اسپن بی ما چرخش معتبر سودی نداشته. ما در ایچیموکو تغییر ساختار رو با چرخش معتبر اسپن بی در نظر میگیریم. خب اینجا برای ما در تایم بالا یک ابر کومو تشکیل شده، یک ابر کومو کوچک و جزئی. در واقع چون ساختار ما هم نزولی هستش و سقف‌ها برای ما اعتبار دارن، این سقف در تایم 5 دقیقه به عنوان سقف اصلی هم میشه در نظرش بگیریم. این سقف رو به عنوان سقف اصلی میشیم در نظر بگیریم. چرا؟ چون ما یک ابر کومو کوچک و جزئی داشتیم که تغییر ساختار سودی تبدیل نشده و این خودش نشان دهنده یک نقدینگی است داخل این سقف. این سقف در واقع خودش نشان دهنده نقدینگی است. اگر یک بازه 26 دوره به سمت عقب بکشیم، این بالاترین سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه دیگه. ما اینو میتونیم حتی به صورت چی در نظر بگیریم؟ به صورت خطچین بیایم اینجا در نظرش بگیریم به عنوان نقدینگی داخلی، ولی از جنس چیه؟ از جنس سقف اصلی هستش، معتبر نشده. یه ذره اعتبارش از اون سقف معتبر تایم 1 دقیقه بالاتره، ولی این سقف اصلی اعتبارش از سطوح معتبر تایم 5 دقیقه پایین تره. پس ابرهای کوچک و جزئی که تشکیل میشن برای ما نشان دهنده نقدینگی در سقف و کفایی هستن که در مجاورت این ابر تشکیل میشن. این خیلی مهمه. این ابرهایی که اینجا تشکیل میشه، حالا اسمای مختلفی هم واسه این ابر میذارن، جامانده، فکر، اینا فراموش کنین اینا رو. ما هر ابر کوچک و جزئی رو که در ادامه مسیر صعودی یا نزولی تشکیل میشه رو به عنوان نقدینگی در نظر میگیریم. خوش نشان دهنده یک نقدینگیه که در این سقف و کفی که در مجاورت این ابر کومو کوچک و جزئی تشکیل شده، این نقدینگی ما داریم. پس خلاصه این که با کراس نباید تایید کنیم که آقا ساختار ما صعودی میشه یا نزولی. با سویچ کومو تایید نمی کنیم که ساختار ما صعودی یا نزولی میشه. با خروج اجزا از ابر و اسپن بی تایید نمی کنیم که ساختار ما صعودی یا نزولی میشه. ساختار ما موقع صعودی یا نزولی میشه که اسپن بی چرخش معتبر داشته باشه. اسپن بی هم که میچرخه و چرخش معتبر داره و تغییر ساختار داریم، در ابتدا انتظار داریم که یک ساختار جزئی و کوچیک تشکیل بشه، میشه نقدینگی داخلی.
در ادامه وقتی در یک تایم بالاتر هم اون سقف و کف معتبر بشه، یعنی اون موقع میگیم که ساختار ما تبدیل میشه به یک ساختار کلی و بزرگتر. این خیلی نکته مهمی هستش. خب از بحثمون خارج نشیم. اینجا همچنان ساختار ما نزولیه. بریم در تایم، حالا این تایم هم میتونیم به سمت جلو حرکت کنیم و تشخیص بدیم کجا ساختار صعودی میشه. بله اینجا ساختار ما صعودی میشه با چرخش معتبر صعودی اسپنوی، ساختار ما صعودی میشه. این سقف بازی پنجره شکسته میشه. ما اینجا حالا اجازه داریم در تایم پایین بریم بررسی کنیم که ببینیم کجا میتونیم وارد موقعیت بشیم در تایم پایین، چون ما ورود ما در تایم پایین دقیق تره دیگه. خب ما اگر همون در تایم بالا این نقطه‌ای که دقیقاً ساختار ما صعودی میشد و با یک خط اگر مشخص کنیم این نقطه میشه دیگه. حالا دقیقش رو بخوایم بررسی کنیم، اینجا اسپنوی ما چرخش چی داشته؟ شیبش عوض شده دیگه و همزمان بر روی نمودار قیمت هم مشخصه دیگه، سقف بازه پنجره شکسته شده. بله بریم در تایم پایین ببینیم موقعیت ورود معاملاتی برای ما ایجاد میشه یا نه. خب اینجا اگه بخوایم بررسی کنیم، اینجا که ساختار ما در واقع صعودی هستش در تایم 1 دقیقه، ولی خب ما اینجا یک سقف معتبر برای ما در تایم 1 دقیقه تشکیل شده. این سقف برای ما معتبر میشه. سقف برای ما معتبر میشه چون چرخش نزولی داشتیم اینجا دیگه، مشخصه دیگه. یک تغییر روند خیلی هم جزئی بوده. بذاریم دقیق‌تر بررسی کنیم. خیر، این سقف برای ما معتبر نیستش. این سقف برای ما معتبر نشده، ولی نکته اینه که یک ابر کومو کوچک ما اینجا تشکیل شده برای ما. یک ابر کومو کوچک تشکیل شده در امتداد ساختار نزولی. این کف برای ما میشه کف اصلی که نقدینگی داره. کف اصلی که نقدینگی داره. چرا؟ چون ساختار ما صعودیه، ساختار ما نزولی نشده، کف بازه 52 شکسته نشده، ولی یک ابر کومو کوچک و نزولی داریم. این ابر کومو کوچک و نزولی نشان دهنده چی هستش؟ نشان دهنده نقدینگی هستش. جایی که چرخش صعودی معتبر داره، حالا این نقطه، این کف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر میگیره، به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیره. به خاطر این با خطچین مشخص کردیم که از صف و کفای معتبر متمایز بشن، مشخص بشه. خب اینجا نداشتیم دیگه، ما ابر کومون یه دست بوده اینجا و چی نشه. خب این کف هم بریم بررسی کنیم ببینیم تا تایم بالا این کف به عنوان معتبر شده. این کف، بله این کف در تایم بالا با چرخش صعودی اسفنه این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. من رنگش رو تغییر میدم که متوجه بشیم که در تایم بالا 5 دقیقه معتبر شده و در واقع کف معتبر تایم بالا میشه. در نتیجه این کف در تایم پایین به عنوان نقدینگی چی در نظر گرفته میشه؟ اینجا به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه، چون در یک تایم بالاتر هم چی شد؟ معتبر شد. خب حالا این سقف اصلا از سقف اصلی هستش، بله، ولی چون در ساختار صعودی هستیم گفتیم میگه سقف‌ها برای ما اعتبار ندارن. در ساختار صعودی کف‌ها برای ما اعتبار دارن. کف‌ها تبدیل به کف معتبر یا کف اصلی با اعتبار میشن و سقف‌ها در ساختار صعودی انتظار داریم که به راحتی شکسته بشن. ما اگه اینجا وارد موقعیت میشدیم با این کراس صعودی تینکانسن از کی جونسن، حالا اینجا حالا در این نقطه هم حتی وارد می شدیم، بیایم ریوارد معامله رو با هم بررسی کنیم. حالا اینجا اگر بعد از تایید کراس صعودی تینکانسن از کی جونسن وارد می شدیم، خب حد ضرر ما میشد شکست کف بازه 52 دوره این نقطه میشد و حد سود ما میشد اولین سقف معتبر که اینجا اولین سقف اصلی هستش. حالا در حتی اینجا معتبر بود در تایم پایین، ما در یک تایم بالاتر اینو گرفتیم به عنوان نقدینگی داخلی که به عنوان سقف در واقع اصلی در نظر گرفتیم. خب اینجا بیایم بررسی کنیم. حالا این محدوده که وارد میشیم اینجا، حالا تو پول بک هم اگه وارد میشدیم، یا این موقعیت رو با هم بررسی کنیم که آره این موقعیت برای ما
موفقیت آمیز بوده یا نه. خب ریوارد معامله رو که با هم بررسی میکنیم، حالا تقریبا یک ریوارد 1 رو به ما میده. حالا ریوارد 1 رو به ما حدوداً میده، ریوارد 1 رو. و اگر ما ریسک فری ریوارد 1 رو به ما داد دیگه، یعنی ما تارگت ما رو زد تو ریوارد 1 دیگه، در واقع تارگت ما دقیقاً برابر ریوارد 1 میشه و ما اینو میتونیم به عنوان یک ورود در واقع موفق در نظر بگیریم. پس اینم به عنوان یک ورود موفق در نظر میگیریم. این دومین ورود موفق ما با ریوارد 1 دقیقاً تاچ شد. خب بریم در ادامه موقعیت‌های بعدی رو با هم بررسی کنیم. خب ببینیم آیا این سقف اصلی در تایم بالا توسط تنکانسن شکسته میشه. بله عبور کرده، اینجا مشاهده میکنیم و ما بی‌اعتبار میشه، ما در واقع حذفش میکنیم. خب ساختار ما در تایم بالا 5 دقیقه صعودی هستش. در تایم 1 دقیقه باید دنبال موقعیت‌های خرید باشیم. در تایم 1 دقیقه ساختار ما نزولی میشه. این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه، ولی به عنوان نقدینگی داخلی هستش، چون انتظار داریم که یک تغییر روند جزئی انجام بشه. تا موقعی که این سقف در تایم بالا در واقع معتبر نشه، این سقف به عنوان نقدینگی داخلی در تایم پایین در نظر گرفته میشه. ساختار ما در تایم 1 دقیقه نزولی هستش. در تایم 5 اجازه ورود به معامله نداریم، چون تایم 5 دقیقه ما ساختار ما چی هستش؟ صعودی هستش و این خیلی نکته مهمی هستش که همیشه باید در جهت ساختار تایم بالا در تایم پایین وارد معامله بشیم. خب اینجا همونطور که مشاهده میکنید به سمت جلو حرکت میکنیم تا موقعیت ما مشخص بشه. خب همچنان ساختار ما یک ساختار نزولی هستش. ما اگر اینجا در نظر بگیریم، نخیر، ساختار ما صعودی نشده. دقیقا اینجا هنوز سقف ما رو ببینیم بررسی دقیق‌تر انجام بدیم، ببینیم آیا اینجا ساختار ما صعودی شده یا نه. خب تو این نقطه اگر یک باکس 52 دوره به سمت عقب بکشیم، بله حالا با اختلاف خیلی جزئی اینجا ساختار ما صعودی میشه و این کف حالا اینجا به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. با اختلاف خیلی جزئی در حد شادو در واقع اینجا ساختار ما صعودی میشه. اگه دقت داشته باشیم، بله با یه اختلاف خیلی جزئی ساختار ما، میذارم زومش کنم، بزرگترش کنم تا متوجه بشیم. چه مشخصه دیگه، با یه اختلاف خیلی جزئی ساختار ما صعودی میشه و این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. ساختار ما صعودیه، همچنان ساختار ما صعودیه. اینجا ساختار ما دوباره نزولی میشه. تو این محدوده ساختار ما نزولی میشه و حالا این سقف ما اینجا به عنوان سقف اینجا تو این نقطه ساختار ما نزولی میشه و سقف ما به عنوان سقف، این سقف رو خواهم در نظر بگیریم به عنوان حالا سقف، این سقف یا این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. یک حالت رنجی الان ایجاد شده در این محدوده. خب مشاهده میکنیم که دوباره ساختار صعودی میشه و این سقف معتبر نقدینگی داخلی در نظر گرفته شد بی‌اعتبار میشه، حذف میشه و این کف هم برای ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. خب بریم حالا تایم بالا رو ببینیم که ساختار صعودی شد به چه صورته. تایم بالا همچنان ساختار ما چیه؟ 5 دقیقه صعودی هستش. کراس تنکانسن از کیجونسن هم که مشاهده میشه صعودیه. کراس تنکانسن از کیجونسن هم اینجا صعودی هستش
و بیایم بررسی کنیم ببینیم در تایم 1 دقیقه آیا موقعیت ورود برای ما ایجاد میشه یا نه. خب این که حذف شد، اینجا دیگه سطحی نداریم و اولین در واقع سطح ما میشه این سطح دیگه. ما اگر اینجا وارد موقعیت میشدیم، حالا در پول بک به کی جونسن، ورود بهینه‌تر و دقیق‌تر، اینجا اگه وارد میشدیم و تارگتمون رو اولین سقف معتبر میذاشتیم و استاپمون هم شکست این کف بازی 50 دوره که برابر با شکست این کف معتبر رو در نظر میگرفتیم، با هم میایم بررسی میکنیم آیا به ما میداد یا نه. خب اینجا ما اگر در این نقطه، حالا تو ریوارد 1 دیگه، تو ریوارد 1 اگه ریسکوری انجام میدادیم، استاپمون رو نقطه ورود میذاشتیم، استاپ ما زده میشد دیگه. تو این نقطه استاپ ما زده میشد ولی بدون ضرر دیگه، و ما اینو به عنوان یک معامله خنثی در نظر میگیریم، چون نه ضرر کردیم توی این معامله نه سود کردیم که بخوایم. ما اگه اینجا نکنیم دقیقاً اگه اینجا وارد میشدیم و ریسکوری رو انجام میدادیم اینجا در ریوارد 1 که به ما ریوارد 1 رو داد دیگه، ریسکوری انجام میدادیم، تارگت ما زده نمیشد ولی میومد ریسکوری رو انجام میدادیم، نقطه ورود ما که به اون حد ضرر نظر میگرفتیم فعال میشد و این معامله خنثیه، چون نه تارگت ما زده شد که در سود بسته بشه، نه در واقع تو حد ضرر فعال شد. حد ضرر ما در نقطه ورود فعال شد. این ریسکوری کردن در ریوارد 1 مثلا در تایم 1 دقیقه 5 دقیقه اینجاست که به کمک ما میاد و باعث میشه برآیند معاملات ما مثبت باشه. خب سمت جلو حرکت میکنیم و ساختار ما نزولی میشه دیگه. ساختار نزولی میشه. من این مورد رو اصلا حذف کنم، چرا که نه سود کردیم نه ضرر کردیم. حالا میتونیم اصلا در نظر نگیریم، میتونیم این موقعیت رو حذف کنیم، چون که نه سود شد نه ضرر شد، یه حالت خنثی شد. پس ما اینو حذفش میکنیم، این موقعیت رو، به خاطر رعایت مدیریت سرمایه و ریسک-فری استاپ ما بدون ضرر فعال شد. خب اینجا ساختار ما نزولی میشه. در تایم بالا میریم بررسی میکنیم ببینیم تایم بالامون چجوریه. تایم بالا هم ساختار نزولی شده. نکنید تایم بالا هم ساختار نزولی شده و در واقع این سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. این سقف ما چه مشاهده میکنیم به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. پس این سقف در تایم، این سقف ما به عنوان سقف معتبر در تایم بالا در نظر گرفته میشه. خب وقتی این سقف در تایم بالا معتبر بشه، در تایم پایین اینجا میشه نقدینگی داخلی، در تایم پایین میشه چی؟ نقدینگی خارجی. این سقف شد چی؟ برای ما شد نقدینگی، به عنوان نقدینگی خارجی میشه. در تایم پایین شد نقدینگی خارجی. چرا؟ چون در یک تایم بالاتر این سقف چی شد؟ معتبر شد. و این سقف هنوز نقدینگی داخلی هستش، چون فقط در تایم خودش معتبر شده، در یک تایم بالاتر معتبر نشده. خب در ادامه با عبور تینکانسن از این دوتا کف معتبر که نقدینگی داخلی هم هستن، اینا حذف میشن و بی اعتبار میشن. خب ساختارمون رو میایم بررسی میکنیم در تایم 5 دقیقه میبینیم بله ساختار ما نزولیه، کراس ما هم نزولی شده. آیا موقعیت ورود داریم در تایم 1 دقیقه یا موقعیت ورود داشتیم؟ اگر دقیق بخوایم بررسی کنیم در تایم بالا، دقیقاً اینجا ساختار ما نزولی میشه با این کندل دیگه. با این کندل ساختار ما کلا نزولی شد در تایم بالا، دقیقاً با این کندل.
خب همینو میایم در تایم پایین 1 دقیقه با هم بررسی میکنیم. اینجا ساختمان نزولی شد، ما اینجا میتونستیم وارد بشیم دیگه، حتی تو این قسمت هم میتونستیم وارد بشیم با هم بررسی کنیم آیا مجاز بودیم وارد بشیم یا نه. خب استاپ ما میشد شکست سقف بازی 52 که میشه برابر با شکست این سقف معتبر که نقده داخلی هم هستش. ما اگر اینجا وارد میشدیم، وارد مورد فروش میشدیم در این نقطه و تارگتمون رو اولین سطح، حالا اینجا نقدینگی داخلی هستش در تایم 1 دقیقه دیگه گفتیم دیگه، وقتی که ما سقف کفای اصلی، اینجا کف اصلی رو با عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم، باید دیگه به عنوان تارگت هم اینا در نظر بگیریم، چون نقدینگی داخلی هر سقف و کفی نقدینگی داخلی نیست، سقف و کفایی که در مجاورت ابر کومه کوچک و جزئی تشکیل میشن، این برای ما خیلی مهم هستش. خب ما تارگت رو اگر اینجا در نظر میگرفتیم، بریم بررسی کنیم ببینیم چه اتفاقی میافتاد. خب ما اینجا وارد میشدیم، مجاز بودیم وارد بشیم. البته یه نکته هم بگم بهتون که ما اینجا یه کف معتبر داریم در تایم 1 دقیقه. این کف برای ما معتبره دیگه وقتی میره دیگه، یعنی ما تا اینجا اجازه نداشتیم وارد بشیم، چون اگه اینجا وارد میشدیم تارگت ما میشد این دیگه، حد ضرر ما میشد چی اونجا، پس اینجا حذف میشد چون ریواردمون زیر دقیقاً 1 هستش، اصلا ریوارد ما حذف میشد با ورود، ریوارد ما حذف میشد. اینجا که شکسته میشه توسط تنکانسن، جلوتر حرکت کنیم، توسط تنکانسن نکنید این کف معتبر شکسته میشد، پس این ورود اصلا ورود مناسبی نبود چون ریوارد مناسبی نبود، ریوارد زیر 1 بودش. اینجا این کف معتبر شکسته میشه، ما اینجا مگه وارد بشیم ورود مناسبی نیست چون باز ریوارد مناسبی نداره، ریواردمون زیر 1 هستش. اینجا هم همینطور، اینجا اگه وارد باز میشدیم، اینجا مگه وارد میشدیم باز ریوارد مناسب نبود، اجازه نداشتیم وارد بشیم. خب مشاهده میکنیم که این قیمت به این نقدینگی داخلی، ببین هرچند از جنس کف اصلی چه واکنشی نشون داده، واکنش نشون داده. پس نمیشه بگیم چون این کف معتبر نیست در نظرش نگیریم. کف و سقف‌های اصلی که در مجاورت ابر کومه کوچک و جامانده، مجدد تاکید میکنم، تشکیل میشه، اینا نقدینگی داخلی هستن. درسته از جنس کف معتبر نیست، از جنس کف اصلیه، ولی چون در مجاورت ابر کومه کوچک و جزئی تشکیل شده، ساختار ما سعودی بوده دیگه، کفا برای ما مهمن دیگه، به عنوان نقدینگی داخلی در نظرش میگیریم اینو و به عنوان تارگت در نظرش میگیریم. اون نقدینگی داخلی، این واکنش رو نگاه کنید چه واکنشی داشته به این نقدینگی داخلی که از جنس کف اصلی هستش، واکنش رو فقط مشاهده کنید اینجا. خب اینجا ساختار ما در تایم 1 دقیقه سعودی میشه. بریم تایم 5 دقیقه رو بررسی کنیم ببینیم چه جوریه ساختار ما. هنوز ساختار ما نزولیه تایم 5 دقیقه. من اجازه نداریم اینجا وارد معامله بشیم. چرا؟ ساختار ما در تایم بالا نزولیه و باید در تایم پایین در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله بشیم. خب اینجا ساختار ما نزولی میشه در تایم پایین. ببین اینجا که میگم در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله میشیم از دیدگاه مولتی تایم، اینجا اهمیتش مشخص میشه. ما اگه وارد میشدیم تک تایم در تایم 1 دقیقه راحت استاپ میخوردیم، یعنی وقتی تک تایم وارد معامله بشی بدون توجه به ساختار تایم بالا، بسیار حد ضرر شما بیشتر میشه، وین ریت مومنتوم شما هم به شدت پایین میاد. اهمیت داشتن دیدگاه مولتی تایم بسیار مهمه. ساختار ما اینجا نزولی میشه. در واقع بخوایم دقیق مشخص کنیم کجا نزولی شده ساختار ما، اینجایی که اسپن بی ما چرخش نزولی داشته، اگر 25 کندل بیایم عقب یا 26 کندل بیایم عقب، اینجا میشه دیگه ساختار ما اینجا نزولی شده. آیا ما اینجا ریوارد مناسبی داشتیم برای یه موقعیت فروش یا نه؟ اگه ما اینجا وارد میشدیم، نه دیگه ریواردمون مناسب نبود دیگه. نکن حد ضرر ما میشه شکست سقف بازی 52 که میشه شکست این سقف معتبر. استاپمون هم میشد اینجا. ریواردمون اصلا مشخصه، چشمی هم ریوارد مناسبی نیستش، اصلا یک ریوارد نیمه و ما اجازه نداشتیم. و تایم
5 دقیقه هم که میخوایم بررسی کنیم، بله کلاس نزول کلاسمون حتی صعودی بود در تایم بالا، اینجا نقص میشد، اجازه نداشتیم. در کل ریوارد مناسب نبود، میریم به سمت جلو حرکت میکنیم و این کف شکسته میشه و این کف هم شکسته میشه با حرکت چی؟ تنکانسن این دوتا کف شکسته میشه. خب ساختار ما هم که نزولی هستش، در تایم بالا هم بخوایم بررسی کنیم کاملا مشخصه که ساختار نزولی شده. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و ما اگر اینجا که در واقع این کف ما شکسته میشه وارد موقعیت فروش میتونستیم بشیم. ببین اینجا کف ما حذف میشد، این کف ما تو این نقطه وارد موقعیت فروش میتونستیم بشیم اینجا در این نقطه ساختار ما که تا بالا نزولی بشه. حالا اینجا که هنوز این چرخش معتبر صعودی تنکانسن رو نداشتیم، اینجا وارد شدیم، نه نقطه. ما اگر میونیم تارگتمون رو اولین کف معتبر میذاشتیم که یک کف معتبر تا بالا هم هستش و استاپمون هم حالا از این اگر اینجا دقیقاً وارد میشدیم استاپمون هم شکست سقف بازه 50 دوره که میشد شکست سقف معتبرمون قرار میدادیم، ما در ریوارد یک بعد ریسفری میکردیم. ریوارد یک ما میشد کجا حدوداً؟ اینجا میشد. ببینیم آیا ریوارد یک رو به ما میداد که ریسفری کنیم یا حد ضرر ما اینجا فعال میشد توی معامله. آیا ریوارد یک رو به ما میداد یا حد ضرر ما اینجا فعال میشد؟ نه دیگه، ریوارد یک رو به ما نمیداد و در ادامه بله این حد ضرر ما اینجا فعال میشد، چون ریوارد یک هم اینجا نداد دیگه. ریوارد یک رو اینجا میداد به ما، اینجا اصلا ریوارد یک نبود دیگه. پس ما این معامله رو به عنوان یک معامله ناموفق در نظر میگیریم. اینو علامتش میزنیم که در ادامه وقتی که در انتها وین ریت معاملات رو حساب میکنیم اینو به عنوان یک معامله ناموفق ما در نظر خواهیم گرفتش. خب ما این موقعیت ها رو با هم بررسی میکنیم، در انتها میایم ریوارد رو با هم بررسی میکنیم ببینیم ریواردمون چند. خب اینجا استاپ ضررمون فعال میشد چون ما در ریوارد یک مجاز بودیم ریسفری انجام بدیم، یعنی حد ضررمون رو بیاریم تو نقطه ورودمون. زیر ریوارد یک اجازه نداشتیم بر اساس مدیریت سرمایه. خب اینجا که قیمت برمیگرده و میاد استاپ ما رو این بالا میزنه، ساختار ما صعودی میشه. اینجا دقت کنید در تایم 1 دقیقه ساختار ما صعودی میشه و تایم 5 دقیقه رو میام تا که تایم بالا ساختمون رو بررسی میکنیم. بله تایم 5 دقیقه ما هم ساختار صعودی میشه، ولی خب این کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و در واقع این کف به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه تو تایم 1 دقیقه و این کف به عنوان نقدینگی داخلی در نظر گرفته میشه چون این کف در یک تام بالاتر معتبر شده، نه این کف. خب ساختار ما صعودیه ولی خب اینجا خورده به یه سقف معتبر در تایم 1 دقیقه. بله اینجا این سقف معتبر شکسته میشه. باز جلوتر ما یک سقف معتبر داریم، این سقف معتبر هم باز مجدد شکسته میشه. این اصلا اجازه نداشتیم اینجا وارد بشیم چون اصلا ریوارد مناسبی نداشت، در نزدیک سطوح معتبر بودیم دیگه. خب میایم در تایم 5 دقیقه با هم بررسی میکنیم ببینیم آیا ورود مناسبی داریم یا نه، که خب نه در تایم 5 دقیقه و 1 دقیقه خب یک سطح معتبر است. اینجا شکسته شده ولی این شکست اینجا برای ما حساب نمیشه چون سطح معتبر تایم 5 دقیقه است، باید با توسط تنکانسن تایم
5 دقیقه شکسته بشه که اینجا شکسته میشه. این هم حذفش میکنیم. خب میایم در ادامه بررسی میکنیم ببینیم آیا ورود به چه صورت میتونه باشه. خب اینجا ما دقیقا با شکستش میتونستیم وارد موقعیت بشیم. من علامت بزنم دقیقا کجا شکسته شده که ورود ما در تایم 1 دقیقه دقیق تر بشه. حالا تو این حدود شکسته شد. میریم تو تایم 1 دقیقه با هم بررسی میکنیم. اینجا مجاز بودیم وارد بشیم و اینجا حالا مجاز بودیم وارد بشیم، وارد موقعیت خرید بشیم، چون ساختار ما سعودیه، هم در تایم بالا در پایین هم که ساختار سعودیه، کلاس تین کانسنتریشن هم که سعودیه دیگه. خب اینجا اگر تارگت رو اولین سقف معتبر بذاریم که سقف معتبر تایم پایین هم هستش و استاپمون هم شکست کف بازه 52 دوره در نظر بگیریم، حالا حدوداً میشه این کف دیگه، حدوداً میشه اینجا دیگه، خواهیم در نظر بگیریم میشه اینجا. بیایم با هم بررسی کنیم، ریوارد هم بررسی کنیم. خب ریوارد بالاتر از 1 دیگه، 1 و 2. بیایم با هم بررسی کنیم ببینیم آیا اینجا تارگت ما فعال میشه یا نه. خب ما در ریوارد 1 میتونیم ریسفری انجام بدیم. هنوز ریوارد ما 1 نشده دیگه، این بعد بیاد این حدود تا ریوارد 1 واسه ما تایید بده. خب اینجا حالا ببینیم ریوارد اون 1 شد یا نه. اینجا ریوارد 1 هنوزم به ما نداده، پس ریسفری انجام نمیدیم فعلا. نمیدیم ریسفری انجام. میایم با هم بررسی میکنیم. خب اینجا حالا موقعیت هایی که به ما میده، حالا با کلاس سعودی تین کانسنتریشن که جونسن، حالا میتونستیم اینجا مثلا موقعیت هایی که با هم بررسی میشن میتونستیم اینجا بررسی کنیم. مثلا اینجا یه موقعیت ورود مجدد به ما داد، اینجا استاپمون رو کجا میذاشتیم؟ شکست کف بازه 52 دوره. بیایم اینو با هم بررسی کنیم. اینجا اگه وارد میشدیم استاپمون شکست کف بازه 52 دوره میشه دقیقاً اینجا. ببینیم این جواب میداد یا نه. در ادامه در این نقطه مشاهده میکنیم که وقتی که وارد موقعیت خرید میشیم، در اینجا ریوارد 1 رو به ما میده و ما میتونیم اینجا ریسفری انجام بدیم و حد ضرر خودمون رو به نقطه ورود بیاریم. خب ما در واقع اگر اینجا وارد بشیم استاپ ما فعال نمیشه، یعنی در اینجاست که ریوارد 1 رو به ما میده، تو این نقطه ریوارد 1 رو به ما میده و ما اگر در ادامه نقطه ورودمون رو یا حد ضرر اون رو به نقطه ورود منتقل کنیم، تا اینجا حد ضرر ما زده نمیشه که میشه نقطه ورود ما، یعنی تو این محدوده. خب بعد بریم در ادامه بریم به چه صورت میشه، آیا حد ضرر ما فعال میشه یا نه. خب این معامله رو که ما فعلا تو این نقطه اگر در واقع ریوارد 1 در نظر بگیریم، ما هنوز فعال نشده ریوارد 1 اون تا این نقطه و حد ضرر ما همچنان در این نقطه قرار داره، چون ریوارد ما هنوز در این نقطه، ریوارد 1 ما تایید نشده که ما بخوایم ریسفری انجام بدیم و حد ضرر خودمون رو به نقطه ورود منتقل کنیم. خب در ادامه با چرخش نزولی اسپن بی این سقف برای ما تبدیل به سقف معتبر میشه، یک سقف معتبر که نقدینگی داخلی در تایم 1 دقیقه خواهد بود. به سمت
جلو حرکت میکنیم. ساختار ما در تایم 1 دقیقه نزولی هستش. ما اگر این نقطه هم وارد میشدیم، حالا در این نقطه هم اگه وارد میشدیم، یک موقعیت هم اینجا داشتیم که با کراس سعودی تینکانسن بود. اگر این نقطه حدودا اگه وارد میشدیم، استاپ ما میشد اینجا دیگه، دقیقا این نقطه میشد. یعنی یه موقعیت هم ما اینجا داشتیم اگر وارد میشدیم در این نقطه حدوداً. تارگت ما میشد اولین سقف معتبر، چون هنوز این تشکیل نشده بود توی این نقطه این سقف معتبر. تارگت ما میشد اولین سقف معتبر و استاپ ما میشد یا حد ضرر ما میشد این نقطه. خب اینجا میرفت و ریوارد 1 رو به ما میداد. ما اینجا میتونستیم توی این محدوده ریسک‌فری انجام بدیم. در ادامه که برمیگشت، این حد ضرر ما که نقطه ورود بود زده میشد اگر این نقطه وارد میشدیم. ولی چون در ریوارد 1 ریسک‌فری انجام دادیم، این معامله نه با ضرر بسته میشه نه تارگت ما فعال میشه و ما میتونیم در نظر نگیریم در انتها برای بررسی وینلیت معاملاتمون. خب همچنان این دوتا معامله فعال هستن و این معامله رو ما در اینجا ریسک‌فری انجام دادیم چون ریوارد 1 رو به ما داده و استاپمون هم به نقطه ورود منتقل کردیم. اینجا استاپ ما زده میشه. این معامله هم چون نه در ضرر فعال شد حد ضررش و نه تارگت ما به عنوان سقف معتبر فعال شد، اینو میتونیم در نظر نگیریم به عنوان وینلیت در انتهای این موقعیت‌های معاملاتی که با هم داریم بررسی میکنیم. خب اینجا همونطور که مشاهده میکنید ساختار ما تو این نقطه، فکر کنم ساختار ما سعودی میشه. نه خیر، ساختار ما سعودی نمیشه چون سقف بازه 52 دوره شکسته نمیشه و ساختار ما همچنان نزولی خواهد بود. خب بریم تایم بالا رو بررسی کنیم ببینیم به چه صورت تایم بالا. تایم بالا اینجا ساختار ما نزولی میشه. دقیقاً در این نقطه ساختار ما نزولی میشه. اگه میخوایم دقیق‌تر هم بررسی کنیم، از این نقطه‌ای که اسپن بی ما چرخش نزولی داشته، اگر 26 کندل سمت عقب بریم به لایو چارت میرسیم و مشاهده میکنیم تو این کندل کف بازه 52 دوره شکسته شده و چرخش نزولی اسپن بی ما تایم بالا یا تایم 5 دقیقه تایید میشه و ساختار ما در تایم بالا نزولی میشه. ببینیم آیا در تایم پایین موقعیت ورود معاملاتی برای ما ایجاد میشه یا نه. خب ما اگر در این نقطه وارد موقعیت فروش میشدیم که در واقع ساختار ما در تایم بالا نزولی بود، ریوارد معاملات ما یا ریوارد معامله فروش ما به این صورت میشد که اگر ما دقیقاً در این نقطه وارد میشدیم، حالا با تایید ساختار نزولی و کراس نزولی تینکانسن از کیجونسن که در هر دو تایم پایین و بالا تایید شده و استاپ ضرر ما هم برابر میشد با شکست سقف بازه 50 دوره که این سقف میشد، در واقع تارگت ما میشد اولین کف معتبر ما. خب ما حتما وقتی این موردا پیش میاد، این ریوارد به این حالا بزرگی در تایم 1 دقیقه ایجاد میشه، همیشه باید این نکته در نظر داشته باشیم که ما وقتی در تایم اسکالپ 1 دقیقه و 5 دقیقه وارد معامله میشیم، چه در حال فروش یا خرید، ممکنه در خلاف جهت ساختار اصلی مارکت
که از تایم 1 ساعته و به بالا ساختار اصلی مارکت شکل میگیره ممکن در خلاف جهت اون باشیم. این نیست که ما همیشه بریم ساختار تایم 1 ساعته رو بررسی کنیم و در تایم 1 دقیقه در جهت ساختار تایم 1 ساعته وارد معامله بشیم. نه، منظور این نیستش. اصلا ماهیت و خاصیت تایم 1 دقیقه یعنی نوسان و تغییرات جزئی قیمت هستش. یعنی ما ممکنه در اکثر مواقع در تایم 1 دقیقه خلاف جهت روند تایم 1 ساعته وارد معامله بشیم، ولی داریم در حقیقت اصلاحات تایم 1 ساعته رو در تایم 1 دقیقه میگیریم. ولی باید همیشه اون نکته مدیریت سرمایه که ریسک فری هستش رو حتما رعایت کنیم. یعنی در ریوارد 1 ما باید ریسک فری رو انجام بدیم که اگر حالا قیمت برگشت ما ضررمون در نقطه ورود فعال بشه. وقتی که ریوارد 1 رو به ما میده این باعث میشه که برآیند معاملات ما یه برآیند مناسب و مثبتی باشه. شاید یه مقداری وین ریت معاملات ما حالا پایین‌تر بیاد. البته وقتی که ما ریسک فری انجام میدیم وین ریت معاملات ما پایین‌تر نمیاد، چون در واقع نه ضرر میکنیم نه تارگت ما زده میشه. یعنی اون معامله یه معامله خنثی هستش. پس این مورد که مدیریت سرمایه را حتما در تایم 1 دقیقه و 5 دقیقه در همچنان که مجاز هستیم در ریوارد 1 وارد معامله بشیم، باید در ریوارد 1 هم ریسک فری انجام بدیم. یعنی وقتی که ریوارد 1 به ما تایید شد باید حد ضررمون رو بیایم به نقطه ورود قرار بدیم. خب اینجا همین اتفاق میفته دیگه. ببینید ما اگر اینجا وارد میشدیم، حالا استاپمون رو میذاریم شکست سقف بازه 52 دوره، اینجا ریوارد 1 رو به ما میداد. اینجا دقیقاً ریوارد 1 رو به ما میداد. این بیشتر از ریوارد 1 هم به ما میداد. ما اینجا حتما باید ریسک فری رو انجام میدادیم دیگه و حد ضرر خودمون رو از این نقطه به نقطه ورود منتقل میکردیم که اگه قیمت برگشت ما حد ضررمون در نقطه ورود فعال بشه و در واقع اون معامله یک معامله خنثی واسه ما میشه. احتمالاً این اتفاق هم میفته در این نمودار. حالا ما با توجه به این ریوارد خیلی بزرگی که هست احتمالاً تارگت ما زده نمیشه، ولی چون ما اینجا ریسک فری انجام دادیم دیگه این مشکل واسمون پیش نمیاد و حد ضرر ما در نقطه ورود فعال میشه و در واقع این معامله یه معامله خنثی میشه. نه تارگت ما زده شد نه حد ضرر ما در ضرر زده شد، حد ضرر ما در نقطه ورود زده شد، یعنی یک معامله سر به سر و خنثی. خب اینجا حد ضرر ما در نقطه ورود زده میشه و چون این معامله نه سود شد نه ضرر شد اصلا ما اینو در نظر نمیگیریم معامله رو به عنوان بررسی با وین ریت معاملات در انتهای موقعیت‌های معاملاتی که داریم با هم بررسی میکنیم. خب ساختار تایم 1 دقیقه اینجا صعودی میشه و این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و یک کف با نقدینگی داخلی هستش. اشاره کردیم که وقتی که ساختار تغییر میکنه یا چرخش اسفندبی اتفاق میفته در ابتدا ما اون سقف و کف ها رو به عنوان نقدینگی داخلی در نظر میگیریم، ولی بعد وقتی که اون سقف و کف در 1 تایم بالاتر هم معتبر میشه اون سقف و کف رو به عنوان نقدینگی خارجی در نظر میگیریم. این دیدگاه مولتی تایم خیلی دیدگاه قوی و دقیقی هست و در واقع میاد سطوح معتبر رو برای ما اعتبار سنجی میکنه و اعتبارش رو با همین نقدینگی داخلی و نقدینگی خارجی تشخیص میده کدوم سطوح اعتبارش بیشتره. سطوحی که در تایم پایین در 1 تایم بالاتر هم معتبر بشه به عنوان نقدینگی خارجی نظر گرفته میشه و اعتبارش از بقیه سطوح معتبر داخلی تو اون تایم بالاتر خواهد بودش. خب اینجا این سقف معتبر چون در تایم بالا هم معتبر شده، اینجا دقت کنید در تایم بالا این سقف معتبر میشه دیگه. ما این سقف رو در تایم پایین به عنوان نقدینگی خارجی در نظر میگیریم چون در 1 تایم بالاتر هم این سقف معتبر شده. حالا این سقف به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه چون در 1 تایم بالاتر هم این سقف معتبر شد و وقتی که این سقف معتبر میشه ما انتظار یک تغییر روند بزرگتر و کلیتر رو داریم. یعنی
ممکن بود ما اینجا روندمون برگرده و صعودی بشه، ولی وقتی در یک تایم بالاتر هم این اتفاق میفته یک روند بزرگتر نزولی رو انتظار داریم. در واقع همونطور که مشاهده میکنید تقریبا یک روند نزولی بزرگتری شد در تایم 1 دقیقه. خب ساختار ما در تایم 1 دقیقه صعودی شده، ولی اجازه نداریم وارد معامله بشیم چون ساختار ما همچنان در تایم بالا 5 دقیقه چی هستش؟ نزولی هستش. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. ساختار ما در تایم پایین 1 دقیقه صعودی هستش. اینجا میایم بررسی میکنیم ببینیم آیا ساختار ما در تایم بالا 5 دقیقه هم صعودی شده یا نه. بله، اینجا ساختار ما در تایم بالا 5 دقیقه صعودی شد و این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و در تایم پایینمون این کف به عنوان کف معتبر به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه. حالا نقدینگی داخلی بود، حالا به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه. اعتبارش بالاتر میره. چرا؟ چون در یک تایم بالاتر هم این کف معتبر شد. وقتی اعتبارش بالاتر میره و به عنوان نقدینگی خارجی در نظر گرفته میشه، در واقع حجم سفارشات مصرف نشده بیشتری در این نقطه قرار میگیره. از این زاویه و از این دید میشه که اعتبارش بالاتر میره. خب اینجا ما اجازه ورود نداریم چون ما اگر وارد بشیم ریواردمون ریوارد مناسبی نیست دیگه. اینجا نزدیک سقف معتبر هستیم، باید این سقف معتبر در تایم بالا شکسته بشه چون این سقف معتبر در تایم بالا 5 دقیقه معتبر شده و ما این سقف رو به عنوان سقف معتبر تایم بالا در نظر میگیریم. خب سطوح معتبر ابتدا در تایم پایین معتبر میشن و وقتی که حالا روند ادامه پیدا میکنه و قیمت به سمت جلو میره ممکنه در تایم بالاتر هم معتبر بشن سطوح دیگه. وقتی در تایم بالاتر سطوح معتبر شد ما اون رو به عنوان سطوح معتبر تایم بالاتر در نظر میگیریم نه تایم پایینتر. پس باید این سطح که در تایم بالاتر 5 دقیقه معتبر شده با تنکانسن خودش شکسته بشه. میریم بررسی میکنیم ببینیم این شکست در تایم بالا برای ما اتفاق میفته. اینجا فکر کنم یه موقعیت ورود به ما بده. ما بریم در تایم 1 دقیقه. خب اینجا که نمیشد وارد بشیم در این نقطه که ساختار صعودی شد، ریوارد مناسب نبود. بعدش قیمت برگشته و کلاس نزولی تنکانسن از کیجونسن اتفاق افتاده. وارد حرکت اصلاحی شدیم. شروع حرکت اصلاح نزولی. پایان حرکت اصلاح نزولی با چی بود؟ با کلاس صعودی تنکانسن از کیجونسن ببینیم اتفاق میفته. بله این پایان حرکت اصلاحی هستش و اینجا حالا تو این نقطه شاید ما یک ورود مناسب داشته باشیم. بیایم بررسیش کنیم ببینیم آیا اینجا که این اتفاق میفته در تایم بالا هم ساختار اینجا صعودی میشه یا نمیشه. بله ساختار ما دقیقاً تو این نقطه ببین اینجا در تایم بالا ساختار ما صعودی میشه تو این نقطه با این شادو کندل که سقف بازه 50 شکسته میشه. وقتی میریم در تایم پایین بررسی میکنیم تقریبا میشه این نقطه دیگه. ما اینجا میتونستیم وارد بشیم چون هم ساختارمون تو تایم بالا اینجا صعودی شده بود، هم کراس تنکانسن کیجونسن صعودیه و هم در تایم پایین ساختار ما صعودیه. خب بیایم ریوارد رو بررسی کنیم با هم. اگر اینجا حدوداً وارد میشدیم تقریبا حد ضرر ما میشد شکست کف بازه 52 دوره. یعنی این موقعیت اگه ما وارد میشدیم و تارگت رو میذاشتیم اولین سقف معتبر در نظر میگرفتیم تارگتمون رو در این نقطه، استاپمون هم میشد شکست کف بازه 52 دوره که کف بازه 52 دوره ما دقیقا این نقطه میشه، اینجا میشه. خب یه ریوارد قابل قبولی داره به ما میده و یک ریوارد حتی بزرگتر از یکم هستش.
تو این نقطه اگر وارد میشدیم یک ریوارد قابل قبول میداد. آیا جلوتر هم اگه وارد میشدیم، مثلا اینجا وارد میشدیم، بله اینجا وارد میشدیم دقیقاً یک ریوارد 1 میداد. حالا اینجا میگیم تنکانسن چرخش نزولی داشته، خب نباید وارد میشدیم، ولی اینجا دیگه میتونستیم وارد بشیم چون تنکانسن چرخش نزولی نداشت دیگه، دقیقاً جایی که ساختار ما صعودی شد. اینجا اگه وارد میشدیم دقیقاً یک ریوارد 1 به ما میداد و این ریوارد 1 اونجا زده میشه دیگه، اصلا نیازی به ریسک فری هم نبود، اصلا ریوارد معامله 1 بودش. خب اینم به عنوان یک موقعیت معاملاتی موفق در نظر میگیریم و علامت میزنیم این موقعیت رو که در انتها که بخوایم بررسی کنیم وین ریت معاملات رو مشخص بشه. خب پس تا اینجای کار شد 3 تا موقعیت ورود موفق و یک موقعیت ناموفق موردی هم که ریسک فری کردیم و نه ضرر شده که اصلا حساب نمی کنیم به عنوان بررسی موقعیت ها. خب اینم به عنوان یک ورود موفق اینجا در نظر میگیریم، تو این نقطه میذاریمش. هنوز اینو بررسی نکردیم که آیا این تارگت ما زده میشه یا نه، ولی خب این مورد اگر ما اینجا ریسک فری انجام داده باشیم تو این نقطه که ریوارد 1 ما رو نداد، چون اینجا هنوز حد ضرر ما زده نشده، حد ضرر ما اینجاست و اینجام که ریسک فری انجام ندادیم. چرا؟ چون اصلا اینجا ریوارد 1 رو به ما نداده بود که ما بخوایم ریسک فری انجام بدیم. پس این موقعیت همچنان بازه، فعاله و بعد ببینیم که به چه صورت خواهد شد. ما هنوز اینو ریسک فری نکردیم چون ریوارد 1 رو به ما نداده. در ادامه ببینیم آیا این موقعیت ما موفق میشه یا نه. خب اینجام این موقعیت موفقی بود، یه موقعیت خرید موفق. خب در ادامه باید این سقف معتبر شکسته بشه. حالا در تایم بالا میایم بررسی میکنیم که آیا این سقف معتبر شکسته میشه یا نه. بله اینجا با حرکت تنکانسن این سقف معتبر شکسته میشه و در تایم 1 دقیقه ما دنبال موقعیت معاملاتی مناسب هستیم. خب این سقف وقتی اینجا شکسته شد، یعنی دقیقا اینجا بودش دیگه، این سقف تایم 1 دقیقه اینجا بودش که حالا با این حرکت شکسته شد دیگه. اینجا ما نمیتونستیم چون ریوارد اصلا مناسبی هم نداشت، اگه وارد میشدیم مشخصه اینجا ریوارد مناسبی هم نداشتش که بخوایم وارد بشیم. خب در ادامه ما در این نقطه نزدیک یک سقف معتبر هستیم، اجازه نداریم وارد بشیم چون ریواردمون مناسب نیست و احتمال داره قیمت بخوره به این سقف معتبر و واکنش نشون بده و برگرده. هیچ وقت نزدیک سطوح معتبر موقعی که ریوارد هم که مخصوصا زیر 1 اصلا ورود مجاز نیستش. خب اینجا مشاهده می‌شونید که این سقف معتبر در تایم 1 دقیقه شکسته میشه. یک سقف معتبر یه نقدینگی داخلی بودش چون در تایم بالاتر معتبر نشد. و نکته هم که اینجا هستش اگر دقت کنید، اینجا ما یه ابر کومو جزئی و کوچیک تشکیل شده ولی ساختار ما همچنان صعودیه و این نشون میده که در مجاورت این ابر این کفی که در مجاورت این ابر جزئی و کوچیک تشکیل شده در واقع دارای نقدینگی هستش، ولی چون ساختار ما نزولی نشده این کف به عنوان یک کف اصلی در نظر گرفته میشه، یک کف اصلی که نقدینگی داخلی داره. در واقع این ابر کومو کوچک و جزئی خودش نشان دهنده اینه که در مجاورت کفی که در مجاورت این ابر قرار داره دارای نقدینگی. حالا اگر این ابر تشکیل نمیشد و روند همون شوری
صعودی بود ما این کف رو دیگه نظر نمی گرفتیم به عنوان نقدینگی داخلی. این ابر هستش، این ابر کوچیک هستش که به ما نشون میده و به ما اثبات میکنه که سقف و کفی که در نزدیک ابر کوچیک و جزئی تشکیل میشه دارای نقدینگی هستش. ولی چون ساختار ما نزولی نمیشه، این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه و اینجا با خطی مشخص میکنیم که مشخص بشه این کف اصلی هستش و خطای حالا ممتد به صورت سطوح معتبر هستن که این اختلاف اینا رو ما متوجه بشیم بر روی چارت. خب اعتبار نقدینگی داخلی که ناشی از سقف و کف اصلی هستش که اینجا کف اصلی هستش پایین تر از نقدینگی داخلی هستش که از سطوح معتبر تشکیل میشه. ولی خب این نمیشه بگیم که واکنش نداره. بعضی موقع قیمت همچون که به گذشته چارت الان با هم بررسی کردیم قیمت میاد به حتی به این نقدینگی داخلی که از کفای معتبر تشکیل میدن واکنش‌های دقیقی نشون میده. خب در ادامه میایم بررسی میکنیم ببینیم آیا موقعیت ورود مناسب داریم در تایم 1 دقیقه یا نه. ما اگر اینجا وارد بشیم، در این نقطه وارد بشیم و استاپمون تقریبا اینجا قرار میگیره، مثلا مشخصه دیگه، اصلا ریوارد مناسب نیست اینجا دیگه، کاملا مشخصش نیازی به کشیدن نیست. ما اگه اینجا وارد بشیم مثلا ریوارد مناسب نیستش. خب اینجا با این حرکت قیمت در واقع تارگت موقعیت خرید قبلی ما زده میشه. اینجا یک موقعیت خرید داشتیم، با این حرکت قیمت در واقع سقف معتبر اینجا که حالا در ادامه شکسته میشه اینجا زده میشه و ما این موقعیت خریدمون رو میتونیم به عنوان یک موقعیت خرید موفق در نظر بگیریم. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و مشاهده میکنیم که ساختار ما در تایم 1 دقیقه اینجا نزولی میشه و در واقع یک سقف معتبر در تایم 1 دقیقه برای ما تشکیل میشه که این سقف معتبر میشه نقدینگی داخلی، چرا که در یک تایم بالاتر این سقف معتبر نشده هنوز. ما همچنان که اشاره شد وقتی که تغییر روند یا تغییر ساختار انجام میشه با چرخش معتبر اسپن بی، در ابتدا انتظار یک تغییر روند جزئی و کوچک رو داریم و تشکیل نقدینگی داخلی. وقتی که اون سقف معتبر در یک تایم بالاتر هم معتبر میشه انتظار یک تغییر روند کلی و بزرگتر داریم و اون سقف هم تبدیل میشه به نقدینگی خارجی. در واقع اینجا ارزش دیدگاه مولتی تایم خیلی بیشتر مشخص میشه و ما وقتی که دیدگاهمون به صورت مولتی تایم هست در واقع میایم اعتبار سنجی میکنیم سطوح معتبر رو نسبت به هم دیگه و اعتبار سطوح معتبر نسبت به هم دیگه تشخیص میدیم. خب سطوح معتبری که نقدینگی خارجی باشن و در یک تایم بالاتر هم معتبر شده باشه اعتبار خیلی بالاتری دارن از سطوحی که نقدینگی داخلی هستن و فقط در اون تایم معتبر شدن. در واقع وقتی سطوحی نقدینگی خارجی ایجاد میکنه یعنی اینکه حجم معاملات یا حجم سفارشات مصرف نشده بیشتری در اون نقاط یا اون سطح قرار میگیره. علتش اینه که اعتبار سطوح که نقدینگی خارجی دارن بالاتر از سطوح نقدینگی داخلی هستش. تو این جلسه ما یه جلسه بسیار مهمی هم بود و هست، در واقع اعتبار سطوح معتبر نسبت به هم دیگه با نقدینگی داخلی و خارجی تشخیص دادیم. خب اینجا ساختار ما نزولی شد ولی اجازه نداریم وارد معامله بشیم. چرا؟ چون در تایم بالاتر ساختار ما صعودی هستش، اجازه نداریم وارد بشیم. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و اینجا مشاهده میکنیم که ساختار ما در تایم 1 دقیقه هم صعودی میشه. دقیقا این نقطه ساختار ما صعودی میشه دیگه.
سقف بازه 52 دوره اینجا شکسته میشه و از نقطه شکست سقف بازه 52 کف بازه 52 دوره به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. این کف به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. این کف نقدینگی داخلی هستش ولی نقدینگی داخلی از جنس کف اصلی. این کف هم نقدینگی داخلی هستش ولی نقدینگی داخلی از جنس کف معتبر. اعتبار این کف بالاتر از این کفه. چرا؟ چون این کف نقدینگی داخلی هستش ولی از جنس کف معتبر هستش و حجم سفارشات مصرف نشده در این سطح میتونه بیشتر از این در این کف میتونه بیشتر از این کف باشه. چرا که این کف از جنس کف اصلی هستش و ما به خاطر این با خطچین مشخص کردیم. اینجا اسفن بی ما چرخش نزولی معتبر نداشت و این ابر کومو کوچک و جزئی رو برای ما تشکیل داد ولی خودش نشان دهنده اینه که اینجا نقدینگی داخلی ما داریم. این کف دارای نقدینگی داخلی هستش. در واقع میخواسته که تغییر روند نزولی انجام بشه ولی نشده به خاطر این ابر کوچک و جزئی تشکیل شده ولی نشان دهنده وجود نقدینگی در این سقف و کف‌هایی هستش که در مجاورت این ابر کوچک تشکیل میشه. برای ما در واقع ایچیموکو میاد نشان میده و در واقع اثبات میکنه که این سقف و کفی که اینجا کف که در نزدیک این ابر کومو تشکیل شده، ابر کومو کوچک و جزئی تشکیل شده، دارای نقدینگی هستش. نمیشه این کف اصلی رو در نظر نگیریم. بله اگر این ابر کومو کوچک تشکیل نمیشد و روند صعودی ادامه پیدا میکرد ما دیگه نمی اومدیم این کف رو به عنوان نقدینگی داخلی در نظر بگیریم. پس هر کف و سقف اصلی نقدینگی داخلی نیستش. سقف و کف‌های اصلی که در مجاورت ابر کومو کوچک و جزئی تشکیل میشن برای نقدینگی داخلی هستن. خب اینجا نقدینگی داخلی داریم ولی از جنس کف معتبر. چرا که یه تغییر ساختار جزئی داشتیم در ادامه باز تغییر ساختار جزئی داریم. ما از تغییر ساختار و چرخش معتبر اسپن بی در ابتدا انتظار یه تغییر ساختار کوچک داریم که برای ما نقدینگی داخلی به وجود میارن. در ادامه وقتی در یک تان بالاتر همون سقف و کف معتبر میشه تبدیل به نقدینگی خارجی میشه. من این جمله رو زیاد تکرار میکنم چون واقعا مهم هستش. تشخیص سقف و کف‌های معتبر از لحاظ نقدینگی داخلی و خارجی که دقیقاً اعتبار سنجی میکنه برای ما سطوح معتبر رو. خب اینجا ساختار ما صعودی شده. ما اینجا اجازه نداشتیم وارد بشیم تو این نقطه که ساختار ما صعودی میشه. ریوارد خوبی نداره دیگه. اینجا میشد تارگت ما، اینجا میشد شکست سقف کف بازه 50 دوره که میشد حد ضرر ما که ریوارد خوبی نداشت. میریم جلوتر ببینیم آیا موقعیت بهتری برای ما ایجاد میشه یا نه. خب در ادامه حالا ما اگر این نقطه رو به عنوان نقطه ورودمون در نظر بگیریم همچنان کراسمون هم صعودی هستش، کراس تین کانستنت از که جونسن، بریم تایم بالام بررسی کنیم. بله تایم بالام اینجا ما ساختارمون صعودی شده تو این نقطه. تو این نقطه ساختار ما صعودی شده. بریم تایم پایین هم بررسی کنیم. تقریبا میشه این نقطه دیگه. حالا بیام جلوتر هم اگه بخوایم اینجا هم بررسی کنیم میشه اینجا بگیم بله اینجا هنوز ساختار کراس تین کانستنت جونسن ما صعودی هستش. هنوز کراس تین کانستنت جونسن در این نقطه صعودیه. تایم 1 دقیقه بریم. بله ما اگه ورودمون رو اینجا در نظر بگیریم در این نقطه تارگت ما میشه اولین سقف معتبر که از سقف معتبر تایم بالام هستش و حد ضرر ما میشه شکست کف بازه 50 دوره که میشه این کف. در واقع بخوایم بررسی کنیم یک ریوارد قابل قبولی میده به ما دیگه. حتی ما بالاتر هم بخوایم بررسی کنیم باز ریوارد خوبی به ما میده و اینجا تارگت ما زده میشه دیگه، چون اصلا ریوارد ما تقریبا نزدیک 1 هستش، اصلا نیازی به ریسک هم نداریم دیگه. میره اینجا و احتمالاً تارگت ما زده میشه. حالا بله اصلا
یعنی ما نیازی به اینجا ریسفری نداشتیم چون اصلا اینجا نمیداد دیگه. اصلا ما اینجا اگه می اومدیم اینجا، حالا اینجا میشد ریسفری کنیم، بله اینجا میشد ریسفری کنیم. تو این نقطه که ریسفری هم میکردیم استاپمون رو میذاشتیم نقطه ورود، بریم ببینیم آیا تارگت ما فعال میشه. بله تارگت ما فعال میشد و اینم به عنوان یک ورود موفق میتونیم در نظر بگیریم. خب اینم ورود موفقی شد در این نقطه، به عنوان یک ورود موفق در نظر میگیریم. اینم به عنوان یک ورود موفق در نظر میگیریم. رنگش هم تغییر میدیم که ورود ما موفق بوده. خب تا همین نقطه کافیه. فکر کنم بالای 10 تا موقعیت معاملاتی، شاید بیشتر، بررسی شد. بریم و این موقعیت‌های معاملاتی رو با هم بررسی کنیم و وینیت معاملاتمون رو بر اساس سبک سطوح معتبر ایچیموکو در این بازه‌ای که بررسی کردیم نمودار رو به دست بیاریم. خب این یک موقعیت موفق. دومین موقعیت موفق اینجا داشتیم و اینجا سومین موقعیت موفق رو داشتیم. خب اینجا یک مورد ناموفق داشتیم و در ادامه چهارمین مورد موفق و پنجمین مورد موفق. در این بازه‌ای که ما بررسی کردیم 5 موقعیت موفق داشتیم و یک موقعیت ناموفق. اگر بخوایم وین ریت معاملاتمون رو بررسی کنیم حدوداً میشه 85% که یک وین ریت قابل قبول و بسیار خوب هستش و نشون میده که اگر ما مدیریت سرمایه رو در تایم‌های پایین مخصوصاً رعایت کنیم، اون حالت ریسک‌فری رو انجام بدیم در ریوارد یک، خیلی از در واقع موقعیت‌هایی که باعث میشه حد ضرر ما زده بشه اونا خنثی میشه و باعث میشه که وین ریت معاملات ما و برآیند معاملات ما بالاتر بره، برآیند ما مثبت بشه. در کل وین ریت 85% در این بازه قابل قبول است و بسیار مناسب هستش و این ارزش و اعتبار سبک سطوح معتبر ایچیموکو رو نشون میده. برای این سبک واقعا زحمت زیادی بنده کشیدم، یعنی اگر بگم بالای 1 دهه تحقیق و مطالعه سیستم های معاملاتی مختلف از پرایس اکشن و ایچیموکو مخصوصا نتیجه و خروجی این سبک شده، هیچ اغراق نکردیم، واقعیت رو گفتیم و با کمال رضایت این سبک رو دارم به صورت رایگان در اختیار عموم قرار میدم. امیدوارم که استفاده کنید و بتونید براتون مفید واقع بشه. خب به پایان این جلسه رسیدیم. امیدوارم این جلسه مفید واقع شده باشه براتون. بسیار جلسه مهمی بود این جلسه نقدینگی و در واقع تکمیل کننده دوره سبک سطوح معتبر ایچیموکو بودش. حتما بر روی چارت و نمودار تمرین و تکرار مستمر رو داشته باشید، چرا که با تمرین و تکرار مستمر توانایی و تسلط شما در تحلیل و معامله‌گری با سبک سطوح معتبر ایچیموکو بسیار افزایش خواهد یافت. در جلسه بعدی که جلسه 9 خواهد بود به ستاب ورود و همچنین مدیریت سرمایه و مدیریت ریسک و همچنین حجم ورود به معامله بیشتر توجه خواهیم کرد و در جلسه 9 این موارد رو کامل توضیح خواهیم داد. امیدوارم که
با تمرین و تکرار بر روی چارت بتونید با سبک سطوح معتبر ایچیموکو معاملات موفقی داشته باشید. تا جلسه بعدی موفق و پایدار باشید.